چطوری؟ خوش اومدید به اشک گیم آواردز. سریع بذارید با توضیح شروع کنم، به خاطر اینکه وقتمون کمه، کلی کاتگوری دارم و اینجوری بودم که 15 دقیقه چون کاتگوری رو درآوردم اینطوری بودم که چقدر کمه، اونقدر وقت نذاشتم، اونقدر خلاقیت نذاشتم، کاتگوری فان نداره. بعد درآوردن همین کاتگوری نامینی هاشون فاکینگ 12-14 ساعت طول کشید. حالا جدای از درست کردن عکسشون و چه بدونم اینکه نامینی هام چیه، یه بخش خیلی زیادش به خاطر این بود که یک سال گذشته مثلا من خیلی چیزا رو تجربهشو یادم نمیاد و بعد انتخاب کردم که شد بهار من چیای این فیلمو میتونم تو این کاتگوری جا بدم، اگه حالا دوست دارم مثلا دوست ندارم ولی لیاقت اینو داره که تو این کاتگوری‌ها باشه. یه سری چیزا رو من توضیح بدم مهمه، سریع بریم سراغشون. یه مقدار این تون صحبت میکنم برای اینکه میخوام ببینم چقدر فرق میکنه، چقدر کمک میکنه به اینکه تایم ویدیو کم شه. اگه مثلا در نهایت این تون صحبت کردن بخواد 10 دقیقه تهش مثلا از تایم ویدیو کم کنه یا 1 ساعت و نیم بکنه 1 ساعت، خب این ویدیو اشتگ آوارزا سالی یه بار در بهترین حالت شاید فصلی بدم که بعید میدونم بستگی داره ببینم اگه کارم راحت‌تر میکنه یا شدنیه شاید این کارو بکنم، ولی خب آشغال ترین همون فرم بهترینا رو داره. صرفاً این انگار مثل تیر لیست باز میشه دوباره، انگار دارم توی کاتگوری قرارشون میدم. میگم نمیخوام عجیب و غریب بیاد محتوای تکراری بذارم، پس بذار ببینم چیکار میکنم. یه چند تا قانون ریز برای خودم گذاشتم که احتمالاً بعضی موقع خودم دستم پریده، ولی این مدلیه. ببین ما 4 تا نامینی بیشتر به هیچ وجه نخواهیم داشت، به هیچ وجه. یه دونه فیلم، یه دونه سریال، یه دونه انیمیشن، یه دونه انیمه. ویدیو گیم که آواردز خودشو داره و چون من به اندازه کافی ویدیو گیم میزنم همیشه طی سال، همیشه توی کاتگوری مختلف میتونن جا بگیرن و حداقل 3-4 تا آپشن رو دارم. ولی اگه هر کدوم از اینا انیمه، فیلم، سریال، انیمیشن اینا رو بخوام جدا کنم، ممکنه من طی سال 3 تا انیمیشن دیده باشم و اینکه بخوام واسش یه آوارد بندازم که همه چی رو بخوان درو کنن، مثل گیمز آواردایی میمونه که انقدر کویره رقابت کلا بین 2 تا گیمر یا یه دونه گیمر همه چی رو درو میکنه میبره و من نمیخوام اینطوری باشه. در نتیجه این انیمه، انیمیشن، فیلم، سریال همشون قاطی شده تا بشه اشتگ تیوی شو آوارد. یه سری جاها اون مرحله اول که هیچی، چند مرحله بعدتر من فکر کردم که باعث شده اینجا ترجیح بدم یه سری باگ داشته باشم، یه سری قانونام به هم تضاد بخوره، یه سری معیارا به هم بریزه، ولی این آواردا رو جدا نکنم و کنار هم بمونن. خب به خاطر چی من 4 تا گزینه گذاشتم که آخرش یه سری جا خالی باشه؟ الان بهتون میگم. ببینید هر کدوم از نامینی‌ها که میبینید عملاً برنده کاتگوری خودشونن، خب و چیزی که اونجا هست یعنی دیگه بهترین منه. خب اون بهترین آپشنی که من داشتم که گذاشتم توی اون نامینی‌ها، میتونستم آنربل منشن داشته باشم ولی نمیخواستم میگم پر کنم. در نتیجه هر کدوم از نامینی‌ها که میبینید آردی بهترینای منن، بهترین گزینه‌های منن. حالا باز یه دونه ازشون سعی می‌کنم بکشم بیرون. مگه اینکه اشتباه کرده باشم، از بی‌دقتی، بی‌مسئولیتی، خستگی یا هر آنچه که هست از دستم پریده، ممکنه دستم پریده باشه اون فرمول یا قانونی که برای خودم چیدم، مخصوصا که ملکه ذهنم نشده بود. و میگم یکی از سختی‌هایی که درست کردن این ویدیو داشت این بود که آقا از اول پلن این قضیه رو نداشتم، کاتگوری‌ها رو نداشتم. این همه کاتگوری همش تو 15-20 دقیقه در اومد. بعد مثلا یه روز کامل عملاً از من وقت گرفت که من ببینم وای من وایس اکتور آدم نمیاد که بهار مثلا چه بدونم فلان چیز بازی کردم وایس اکتورش این بهتر بود. اینا یک سری جاها اون انتخاب آپشن‌ها واسم سخت بود. آزمون و خطا حساب کنین این ویدیو رو، آزمون و خطایی که احتمالاً دقتش از یک سری آواردهای دیگه بیشتره، ولی خب این گوهخوری رو نمی‌کنم. هر جا اشتباهی می‌بینید یا یک کاتگوری به نظرتون جاشون خیلی کمه یا زیاده بهم بگید. یه سری کاتگوری‌ها میگم به واسطه اینکه خودم دقت نکرده بودم یا اینطوری بودم که مثلا بعضی موقع اینقدر کاتگوری کوچیکی می‌ذاشتم یه سری بزرگا اصلا یادم میرفت. معیارهای متفاوتی دارم، یه سری جاهایی میدم بعد کاتگوری بیشتر کنم اگه مثلا رو اون یه معیار به خصوص دقیق این دیتیل بمونم. حالا توضیح میدم اینا رو طی ویدیو و اون آپشن‌ها اگه ببینید. پس قطعا اشتباه داریم. من توی اون ویدیو اشتگ آوارز ویدیو گیم هم اشتباه داشتم، چه اونجا چه اینجا. من آپشنامو که دیدم اینطوری بودم که وای اینو نذاشتم، چرا اونو نذاشتم، اینو یادم رفت، اینجا میتونم اینو عوض کنم. ولی میخوام خودم اونقدر اذیت نکنم و اینو دارم میگم که شما هم اونقدر این قضیه رو چیز نکنید، یعنی خیلی جدی نگیریدش. فردا یه نظر دیگه ممکنه داشته باشم و هیچ مشکلی با این قضیه ندارم و ممکنه اصلا کلا اشتباه کرده باشم. مثلا اینجا هم نوشتم من اثرایی که جا دادم همینجوری دوستشون داشتم، شاید یک سری ها رو کمتر صرفا به خاطر احترامم برای کاری که کرده و اچیومنتی که داشته نسبت به اون کاتگوری اضافهش کردم. ولی اینجوری بودم که آره
حقشه توی اینجا نامینیز باشه. حتی اصلا به عنوان آنربل منشن بگیری، به عنوان نامینیز بگیری که حتی برنده بشم، اینجوری نیستی که اوکی مثلا اصلا حقش نیست، هیچ جوره نباید میبرد. می چی میگم؟ حالا یه چیزی، من اثرایی که تجربه کردم مثلا تو 2023 چیاست؟ ایناست. این اثرا رو من طی 2023 تجربه کردم، اما فقط اون مطرح نیست. یه چیزی من اینجا یادداشت کردم که این اثر رو دارید میبینین، اونم بهتون توضیح میدم. آقا باشه قبول، اشکالی نداره. تو یه دونه فیلم داری، یه دونه سریال داری، یه دونه انیمه داری، یه دونه انیمیشن. یه دونه رو بالاخره به عنوان بهترین انتخاب کردی دیگه، عملاً برندته. پس ما نامینیز نمیبینیم. گزینه‌هات کو؟ از بین چیا، از بین کدوم 4 تا 5 تا 10 تا انیمه تصمیم گرفتی اینو انتخاب کنی؟ که حرف خیلی به حقیه، ولی من کارو خیلی واسم سخت میکرد و باز اینم مد نظر نگرفتم. مثلا من کارو انجام دادم، تموم شد، اومدم ویدیو رو رکورد کنم، چون که اوه من اون چیزا رو چرا انجام ندادم. ببینید من چی مد نظرم بود. الان مثلا ما 40 تا کاتگوری داریم، درست؟ یعنی میشه 40 تا تصویر، مثلا این تصویر، حالا این یه دونه رو بهتون نشون میدم، مثلا این تصویر که نامینی ها باشن، درست؟ من باید 40 تا تصویر دیگه درست میکردم. من اینترنت قطع شد، داشتم این فوتیج عوض می‌کردم. 40 تا تصویرم باید باشه که اوکی آنربل منشن، یعنی یک سری چیزا که مثلا اصلا هیچ جوره من تو نامینیزهام نمیذارم، اصلا بین گزینه‌هام نبوده که بگم من این گزینه‌ها رو داشتم، 5 تا آپشن داشتم، اومدم یه دونه رو انتخاب کردم، گفتم اوکی شما بیا به عنوان انیمه توی این نامینیزها. خب شما برنده این کاتگوری تو انیمه‌های برای من. جدای از این 4 تا آپشن، هم اینا رو توی آنربل منشن بهتون نشون میدادم توی اون تصویر. اصلا آنربل منشن نه، آپشن هایی که داشتم، گزینه‌هایی که داشتم، گزینه‌ای که بهشون احترام میذارم یا میتونستن جاشون اینجا باشه. حالا مثلا 2 تا بخش بشه، اینا که حتما میدونی، اون 5 تایی که حتما از بینشون انتخاب میکردم در هر صورت، و مثلا از بینشون یه دونه گزینه‌ام برنده شده، و آنربل منشن هایی که حقشونه، مثلا یا میفهمم، متوجهم، میتونست مثلا چیز باشه، حقش تکنیکالی ابجکتیولی اون ببره، ولی آپشن من نیست. من ویدیو رو یه ذره دیر وقت دارم رکورد میکنم و میخوام به موقع اون تایمی که میخواستم برسونمش. اگه بتونم اون گزینه‌ها رو اضافه میکنم که بفهمید اون نامینی از بین چه گزینه‌ای اومده. اگه نه دیگه واقعا متاسفم، ولی سال بعد حتما اوکیش میکنم، چون اونقدر هم وقت نمیگیره. یه ثانیه 2 تا عکس میاد رو صفحه، یکی نامینیز ها میشه، یکی هم میشه که اوکی من از بین اینا این نامینیز ها رو ما انتخاب کردم، حالا تو کاتگوری‌های مختلف. پس میگم میخواستم یه سری جا اون فاز چه بدونم، اگه بگیم حالا پرفکشنیسم فلان هر چیه رو بذارم کنار، کسخلم در نره، دیوونه نشم. سر همین با یه سری باگ خودم دارم کنار میام، یا عمدن میخوام باگ داشته باشه، ایراد داشته باشه، به خاطر این قضیه است. هر انتخابی که دارم بازم تاکید میکنم برای در حال حاضر اینه. بعضی هاشو اینجا گفتم قشنگ در 20-40 خواهم کرد، این کارو میکنم احتمالاً به خاطر اینکه آقا من کنت واقعا نمیتونم، قشنگ از وجدان میگیرم بین مثلا 2 تا انتخاب کنم بگم این بهتره برو، هر سه تاشون پیک. خب برای همینم میگم من آدمی نیستم که بین گزینه‌ام پر کنم، یا گزینه نخواهم داشت، یا اینجوری هم هر چیزی که اینجا میذارم لیاقتشه. چون از الان میدونم یه سری گزینه‌ها دارن که انقدر واسم سخته، وحشتناکه، مثلا هر سه تاش پرسوناله، هر سه تاش چیزه، و شاید یه گزینه انتخاب کنم که سورپرایزی باشه، خب ولی نه به بهونه اینکه کانتنت دیگه، مارکتینگ دیگه، اشک آواردز، این آواردز همش گزینه‌های چرا دبرت میدن که مثلا سورپرایز کنم. نه اصلا به خاطر این چیزا نیستش. میگم هر کدوم انتخاب کنم اوکی ام باهاش، یعنی اوکی ام که من این آپشن رو به تو دادم. اینجوری هم که اصلا اون 2 تا میترسم مثلا شاید یکیشو انتخاب کنم. حالا میگم شاید مثلا اونجوری چیز نکنم، بس که داره ببینم چیکار میکنم. یه سری کاتگوری جا افتاد، چه واسه ویدیو گیم باشه چه اینجا باشه، مثلا چه بدونم، فکر کنم جا افتاده بعضیاشون، یک سری اینا رو درست کردم، مطمئن نیستم. بهترین چیزای مربوط به کامیونیتی، فن کرییشن، بعد مثلا واسه ویدیو گیم بست کژوال گیم اف دی ایر بود، مثلا چه بدونم تکسچر و یه سری چیزای مسخره، بست دی وان پچ دانلود بود، و اینور دوباره بست فشن دیزاین، کلا طراحی لباس و چه بدونم اینجور چیزا، بست یوز اف ساوند، بست ساید کاراکتر، بست کمیستری، بدترین انیمه‌ای که دیدم و ورد بیلدینگ. اینا فکر کنم جا افتاده، اگه جا نیفتاده باشم که حالا دیگه اشتباه کردم. اینا از این و میریم سراغ کاتگوری اول و بالاخره مراسم شروع میشه. او مای گاد، های شکشو آوارد هیجان باید داشته باشی. خیلی خوشحال میشم که مثلا تو ادیت حوصله‌ام نگیره موزیک بذارم و مثلا اینجا خیلی خشک الکی دارم داده بیاد میکنم. بست آرت دایرکشن، رنکینگ اف کینگز که در جا حذف میشه. بذارید خیلی صادقانه تو بیان سری بهتون بگم، بین کیپ یور هندز آف آیزوکن و جوجوتسو کایسن. ببینید او مای گاد اینم بگم کاتگوری‌ها اگه مشخص نبود یه مقدار راجبشون توضیح میدم، حتما این توضیح رو خواهید داشت، خیالتون راحت. راجب گزینه‌ها مطمئن نیستم، شاید هر سری توضیح ندم، یا مثلا اون توضیح‌ها رو نگه دارم یه جای به خصوصی که به اون کاتگوری هم بیشتر میخوره، مثلا راجب
به اون اثر بیشتر صحبت کنم. رنکینگ آف کینگز کلا به عنوان پکیج خیلی چیزا بهش کمک میکنه. خب ولی از نظر آرت دایرکشن یک سری گزینه‌های دیگه هم داشتم که احتمالاً میدونید اینجوری چرا اونا نیست. میدونم میگم یک سری قانون نانوشته برای خودم در نظر گرفتم که فعلا بهتون نمیگم. میخوام ببینم که چقدر اون قانونایی که مثلا گذاشتم خوب در میاد که سال بعد بهتون بگم یا بعداً بهتون بگم. حالا ببینم مثلا الان نذارم بعداً بگم خب اون حذف شد فلان شد اضافه بشه، حالا باز چیزی هم بد بود اوکی ها حذفش میکنم. و واسم سخته، ممکنه اشتباه کنم. الان که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم برندم نمیدونم کدومه. خب همین الان دارم تصمیم میگیرم، ولی جوری که انتخاب کردم نامینیس هامو اینطوری بودن که اوکی من یه تقسیم جوایز مثلا باید داشته باشم. یه حالت این باشه که آقا اینی که اومده اینجا این حقش بوده اینجا مثلا توی بس آرت دایرکشن باشه، چون قرار نیست یه جا دیگه بذارمش بذار اینجا باشه. اوکی چقدر این بورینگه بازی جوجوتسو، واقعا حیف، واقعا حیف. من واقعا اینجا برنده رو آپشن دیگه جز جوجوتسو کایسن نمیدونم، مخصوصا به خاطر سیزن یکی که میگیره و دایرکشنش توی اون سیزن 2 عوض میکنه و اینقدر فوق اینقدر این تحت فشار یه همچین رو به ما تحویل میدن. از نظر آرت و یک سری چیزا میتونیم بگیم که واقعا بی احترامی به مخاطب بود یک سری جاها که چه بدونم با توی اون استیت انیمه رو مثلا دادن بیرون که توی اون استیت بازم فوق العاده بود، ولی با وجود اکستندد ورژن خیلی چیزا از نظر تکنیکالی که اصلا مخاطب یه موقعی متوجه نمیشده فیکس شده که دیگه واقعا اونو در نظر میگیریم، اون نسخه بلوری رو در نظر میگیریم. و نمیگم که اگه مثلا اون نسخه بلوری نیمت اکستندد ورژن نیمت بهش نمیدادم، به نظر من خیلی مسیر درستی رو رفتن جلو که واقعا حقشه اینجا برنده بشه. ولی خب مثلا خیلی که تو بحرش میرفتم و بیشتر ویدیو میدیدم توسط انیماتورهای مختلف یا چه بدونم اون کسایی که واقعا حالیشونه اینجوری بودن که آقا یه سری جاها جامپا خیلی بد میخوره، کاراکتر از اینجا یهو میره تو ساختمون، چه بدونم کاراکتر اینجا اینجوریه. بعد 90% همون آدما بعد از بلوری دوباره ویدیو دادن و اینجوریه که آقا همه اینا فیکس شده اوکیه. و خب هم چیزی رو گردن ماپا میدونیم ما، مهم اینه که اون آرتیستا کارشون رو درست انجام دادن و مسیری که طی کرده جوجوتسو با این آرت استایلش به نظر من عالیه. و من حدودی بهتون نشون میدم، امیدوارم معلوم بوده باشه، ولی من این عکسایی که درست کردم همینجوری فرستادم برای خودم، ترتیب خاصی نداره. اگه یهو بازیگری بود بعد یهو یه چیز دیگه بود دیگه اشکالی نداره. من اتفاقا خوشم میاد رندوم باشه، مثلا بس آرت دایرکشن یهو میریم تو. کلین مورفی کلا که بازیگر خوبیه، یعنی اکثر جاهایی که من نقششو دیدم دوست داشتم. ولی یه چیزی هستش توی وایس اکتینگ دیدید که میگه آقا مثلا میگم فلان شخص فلان صدا هر جایی خودشه، خب نمیتونه اون کاراکتر باشه یا نمیخواد یا هر چی، بخاطر اینکه صداش خیلی یونیکه یا هر چیه. ولی مثلا چه بدونم یکی مثل جک بلک هر جایی کاملا متفاوته و شاید تو نتونی تشخیص بدی که این جک بلکه. همون بازیگر مثال میزنم بهتر بود، مثلا کیانو ریوز دیگه تقریبا الان یه جوری که هر فیلمی که میره میگن آقا چه نقشی بازی کن میگه کیانو ریوز بازی کن. میدونید چی میگم؟ کلین مورفی بازیگریش خیلی خوبه، نمیخوام تا اون سطحی که همین الان گفتمش بیارم پایین، ولی نمیخوام اونقدر چیز کنم. جرمی آلن وایت کلا بازیگری بود که اصلا من ندیده بودمش، تو یه سریال گفته بودن خیلی خوبه ولی اینطوری بودم که من ندیدم. دبر رو که دیدم واقعا عشق کردم، خیلی بازیگر اصلا جرمی آلن وایت این نقشو. ولی توشیرو کلا که بازیگری که آکیرا کوروساوا انتخاب میکرد خیلی عجیب غریب بودن، یعنی تو اکثر فیلماش بودن بعد هر کدوم یه جور نقش بازی میکردن تو تشخیص نمیدید اوه این همون بازیگره همینقدر خوب. ولی توشیرو از پس یه نقشهایی برمیومد، میمون دلقک آرته من خیلی باحال کردم و من خیلی کم پیش اومده بازیگری ژاپنی محبوب داشته باشم یا مثلا بگم که خیلی خفن بود. حس می‌کنم خیلی ایزی چویسه، یعنی به نسبت فیلمایی که بازی کرده و بازیگری که داشته و چه بدونم بیشتر ازش دیدم، بیشتر ازش لذت بردم، خیلی راحت آپشن من توشیروه. و میریم سراغ کاتگوری بعدی، یعنی چی میتونه باشه؟ بست اکشن به عنوان یه پکیج، کلا اکشن به عنوان کوریوگرافی باشه، کل اون پکیج کامله باشه، فقط به عنوان این باشه که بری من میخوام اثر اکشن ببینم، میخوام فقط اکشن، میخوام کوریوگرافی خوب ببینم. فاینال فانتزی 7 درجه حذف میشه کاملا، متاسفم. اثر قدیمیه ولی قابل احترامه. به عنوان آرت تیری که داره کاری که اون موقع کرده تسکام واقعا فوق العاده است، ولی الان چشمو اذیت میکرد، یعنی یه سری جا واقعا سردرد میگرفتم و بعد پاز میکردم مثلا یه چیز دیگه ای نگاه میکردم یا میرفتم بیرون، سردرد بود. ولی مثلا کوالیتی رو تو همین الان میبینی واقعا
وای بعد یه سری جاها یه فایتای داره یه جوری اینا با هم فایت میدن، میگی اگه یک ذره اون دوربین لعنتی بهتر بود، اون انیمیشن بهتر بود، خیلی فایت خوب کوریوگراف شدن به نظرم. یعنی مثلا شمشیر میزنه بعد اینجوری چیز میکنه، فاصله که میده خود شمشیر تفنگ داره تیر میزنه بعد اون هوا داره شمشیر. جوجوتسو سیزن 2 هم که دیگه اصلا یه چیز عجیب غریبی بود. فرض کن مثلا تو یه اپیزود تو فایت توجی و سکونا رو میگرفتی، بعد فایت توجی و سکونا هیچی، یعنی اصلا فایت تمام نمیشد. یکی از بچه‌ها به من میگفت ببین پارسا اینقدر خوب بود خسته شدم. یعنی چی؟ اینجوری بودش که فایت‌ها فوق‌العاده بودن ولی اینجوری بودم که مثلا کل زندگیم فایت دیدم، پشت سرم فایت و چقدرم خوب، یعنی چقدرم خوب. ولی بذارید من بدم به اینجا رو به جان ویک 4 به خاطر اینکه کوریوگرافی خوب، سینماتوگرافی خوب. ببینید همون مانکی من رو من بالاخره دیدم. خب مانکی من یه سری جاز سعی میکنه شبیه جان ویک باشه، حتی رفرنس میزنه و دقیقاً اون موزیک کلاپیه رو داره. بعد مثلا یه جا موزیک میزنه اصلا اون موزیک تو رو یه لحظه دیسپوینت میکنه. میدونید چی میگم؟ اینجوری که جان ویک موزیکی که هیت میکنه، حتی با اینکه ممکنه مثلا بگی تکراری همون موزیک جان ویک 2 مثلا یا اونقدر فرق نکرده، واقعا یه لحظه او مای گاد دوم و انتخاب بین اینا واقعا واسم سخته ها. یعنی اینجوری نیستش که خیلی راحت بگم جان ویک، ولی خب اینطوری هم که ببینید من کلا از بچگی مثلا میدونی با فیلمای بروسلی و چه بدونم اکسپندابلز و اکشن و چیز ماهواره‌ای میذاش همینجوری 36 بار میدیدیم و خیلی وقته من مثلا واقعا فیلم اکشن خوب ندیده بودم و اینطوری بودم که آقا مرد گان فایت خوب اصلا تموم شد، آمریکا اصلا نمیتونه دیگه. و جان ویک واقعا خلاف اینو ثابت میکنه توی اسکیل خیلی بزرگ و یک سری دلیل‌های ریزم هست که نمیدونم بابت هر کدوم از نامینی ها یا اینکه چرا اون اثر رو برنده میکنم اون رو هم بگم یا نه. مثلا میگم فاینال فانتزی 7 ادونت چیلدرن پیک دیگه، واقعا یه ته قضیه است به اندازه کافی هم ازش تعریف شده و میشه هنوزم. جوجوتسو کایسن هم که تکلیفش مشخصه دیگه، دارش تو سوپر باول دارن جوجوتسو کایسن اصلا یک انیمه اینجوری بشه که موفقیت رسیدن انقدر سریع خیلی چیز ترسناک و عجیب غریبیه. ولی مثلا جان ویک خیلی میبینم میزننش، میدونید مثلا من اونم دارم یه مقدار در نظر میگیرم که نمیدونم بعد این کارو بکنم یا نه. فکر نمیکنم مثلا هر اثر این کارو بکنم، ولی این چیزا میتونن تاثیرگذار باشن چه خودآگاه چه ناخودآگاه. پس گفتم اتفاقا همین الان اینو بگم به خاطر اینکه یک سری چیزای این شکلی هست که من ته ذهنم مونده، شاید الان واسه جان ویک تو ذهنم باشه، واسه یه اثر دیگه تو ذهنم نباشه، ولی تاثیرگذار باشه که بگم چرا یه گزینه رو دارم اون بالاتر میذارم. مثلا شاید من جوجوتسو کایسن رو خیلی بیشتر از جان ویک 4 دوست داشته باشم، بگم بابا این اصلا ولم مثلا اون فایتی که سکونه با ماهاگارا داشت کل جان ویکو میزنه، ولی من واقعا با جان ویک حال کردم. یعنی اصلا برنده الکی نداریم اینجا هر آپشنی که دارید میبینید برنده است. و الان مثلا میگم شاید بگید که فانال فانتزی 7 هم انیمه است، دو تا انیمه گذاشتی. نه، جوجوتسو کایسن رو به عنوان انیمه گذاشتم، جان ویک به عنوان فیلم. سریال من سریالی به نظرم ندیدم که فایت خوبی داشته باشه. فانال فانتزی 7 رو به عنوان انیمیشن گذاشتم و اسپایدرمن اکراس اسپایدرورس کلا دو تا فایت داره و هیچ کدوم اون فایتام واقعا فایت نیست، یعنی نه کوریوگرافی اون شکلی داره نه اکشن مثلا چیزی داره، هیچ دلیلی نداره که بخواد حتی نامینیز بشه. آنربل منشن هم که اصلا هیچ، یعنی اونجا هم عمرم میذاشتم. و میریم سراغ کاتگوری بعدی. امیدوارم که میگم این تون صحبت کردن، این الکی تنه شدن یا هر چی که هست و انرژی که بیشتر دارم میذارم حداقل چیز کنه، پیاف کنه و ویدیو بیشتر از 1 ساعت و نیم نشه. من تایم ایدئالم این بود، 1 ساعت تایم ایدئال، 1 ساعت و نیم امیدوارم 2 ساعت حداکثر دیگه ان شاء الله. اگه 3 ساعت اینا بشه مخصوصا با این همه کاتگوری که داریم واقعا ناراحت میشم. من تلاشم اینه که کم نذارم، راجع به این اثرا به اندازه کافی صحبت کنم ولی در عین حال اون قدم چیز نکنم. خیلی خوبه فایت آخر کلاود و سفیروسه توی ادونت چیلدرن. خیلی سرم میخوام وقت هدر ندم، 9 دقیقه فایت دارم دوباره نگاه میکنم تا پشیمون نشدم و آپشنامو عوض نکردم. باید سریع بریم موزینای بعدی چون آقا خیال. فقط من یه چیز سریع بگم، اگه حس کنم خیلی خسته شدم یا نور خیلی اذیتم میکنه ویدیو رو پاز میکنم، اونقدر خودم اذیت نمیکنم، نصفشو فردا رکورد میکنم نصفشو بعدا رکورد میکنم. اما بست ادپتیشن من چی در نظر گرفتم؟ اینطوری در نظر گرفتم که آقا این اثر یه کتابی داشته، یه مانگایی داشته، هر چیزی داشته که خب از رو اون ادپت شده، درست؟ اون تجربه ادپتیشن خیلی بهتر از اون اثر اصلیه و تجربه شما رو خیلی بهتر میکنه تا اینکه برید مثلا
مانگا رو بخونید یا چه میدونم اون کتاب رو بخونید. سریع توضیح بدم. ببینید جوجوتسو کایسن حقیقتا خیلی جاها اگه مثلا یه سری چک لیست بذاریم اکثر تیکای مختلفو میخوره و چیزهای مختلفی میشه شبیه بهش رو پیدا کرد، حالا یه مقدار متفاوت‌تر، بهتر یا بدتر، ولی قطعا چیزی بوده که من اینطوری بودم که آقا این اصلا من مانگا ریدرم. سر جوجوتسو کایسن سیزن 2 رو دیدم اینجوری بودم که امکان نداره من انیمه رو دراپ کنم، هیچ، شاید مانگا رو بخیال شم که فقط منتظر انیمه بمونم. پس قطعا میگم یکی از بهترین گزینه‌هام بوده که گذاشتمش اینجا. میگم تمام گزینه‌های من جای تعریف داره، ولی برای اینکه کمتر وقت بگیره صرفا اون دوتا گزینه‌ای که قراره ببازن رو میزنم که بگم چرا اون یکی قراره برندش، یا شاید اون تعریف رو ازشون بکنم. فریرن حس نمی‌کنم چیزی باشه که از مانگا نشه همون حس ازش گرفت، هرچند بچا رنگ خیلی مهمه. of course چیزایی میگم فقط موزیک هیچی. تجربه فریرن این شکلی با اون رنگ و لعابی که داره و انیمیشن خیلی خوبی که به نظر من داره و مثلا یه سری جا اصلا بابا اینجوری که you didn't need to go this hard، یعنی واقعا مثلا یه سری جاها هست کرکترها لباس میشن یا تو فابریک لباس و پارچه رو میبینی اینجوری که بابا بلم کن. و شاید توجه نکنید خیلی حس خوبی میده. هیونلی دیلوژن دیگه اصلا ته قضیه بود، واقعا واسه من ته قضیه بود. اینطوری بودم که حاضر نیستم مانگا تو بخونم. حتی یک سری جا اون جذابیت رو ببینید. آها چی جالب میشه که من گزینه‌مو میدم به هیونلی دیلوژن. جوجوتسو کایسن من مانگاشو دارم میخونم و دارم لذت میبرم. فریرن به نظرم نخوندم، هیچی نخوندم، به نظرم میشه مانگاشو خوند و اون لذت رو برد، هرچند که تو اون چاشنی موزیکو کم داری، وایس اکتور رو کم داری، چه بدونم یک سری چیزا کمه، میفهمم اون رنگه کمه، ولی هیونلی دیلوژن حاضر نیستم برم مانگاشو بخونم. با این که یک سری جا اون داستان پرامیسینگ، یک سری جا استوری تلینگ واقعا خوبه، اینکه حاضر نیستم مانگاشو برم بخونم من بیشتر کمک میکنه به این که بس ادپتیشنمو بدم به هیونلی دیلوژن. چرا خودمو دارم اذیت میکنم. بریم سراغ کاتگوری بعدی که وقتمون کمه و ببینم میتونم برسونم یا نه. گفتم یه سری معیارهای مختلف دارم. ببینید نمیدونم کلا اصلا آواردز دیدید یا نه. یک سری موقع ها طرفدارا اینجوریان که اوکی این گیم به نظرم حقش نیست مثلا این آواردو ببره، مخصوصا که چیز جدیدی نیست، تو باید به اون قبلیه آوارد میدادی، ولی حالا که اون موقع ندادی در ازای اون اوکیه که دادی این آواردو به این میدی. در رابطه با بس انیمیشن هیونلی دیلوژن که اصلا خب همین یه ذره جلوتر تعریفشو کردم، تکرار نمیکنم. جوجوتسو کایسن هم تکلیفش مشخصه، ولی بر اساس حرف اگه اشتباه نکنم مطمئن نیستم کت انیماتور یا کارگردان بتمن انیمیتد سریز حداقل 40 سال از ژاپن عقبیم و کلی باید تلاش کنیم و زور بزنیم که از نظر انیمیشن تازه تا چه بدونم انقدر سال دیگه 20 سال ازشون عقب باشیم. در هر صورت کلا چند تا انیمیشن به خصوص مثل اسپایدرمن اینتو د اسپایدرورس، آرکین و یه سری چیزای مشخص این شکلی به نظر من خیلی تونست دوباره کمک کنه و جون بده به اینداستری انیمیشن توی غرب و این خیلی واسه من قابل احترامه. واقعا نمیتونم آپشنمو به هیچ چیز دیگه جز اسپایدرمن اینجا بدم، به خاطر اینکه آقا دمت گرم، تو یک اثر هنری هستی که اگر یک ترند مارکتی را بندازی که یک سری پروداکشن فقط بخوان موفقیت تو رو تلقین کنن، بخوان الکی تکرارش کنن، باز هم با یک سری اثری که مجبورن یک سری کوالیتی خیلی خوب داشته باشن طرف میشیم که ممکنه از اون پروداکشن هایی که هدف مارکتی و بیزنسی فقط داشتن بازی اثر هنری دیگه بیرون بزنه که این برای من خیلی خفنه. و الان مثلا این کاتگوری چقدر کوتاه شد به خاطر اینکه راجع به جوجوتسو و هیونلی دیلوژن حس کنم به اندازه کافی صحبت کردم. اگه اون کاتگوری خیلی این دیتیل باشه دیگه دوباره چیز نمیکنم. باز این بستگی داره، اگه حس میکنید واقعا مثلا توی این کاتگوری کم وقت گذاشتم، کم توضیح دادم، اینا رو به من بگید توی کامنت ها، من اینا رو نوت برداری میکنم. اینجوری هم که اوکی این اینجوریه من شاید بهتر بود واسه هر کاتگوری حداقل مثلا تایم میذاشتم، در هر صورت اینقدر دقیقه صحبت میکردم که هرچند اصلا همچین چیزی رو مناسب نمیدونم، به خاطر اینکه آقا من شاید صحبتی ندارم یه دقیقه بازم زوری پر کنم صحبتمو اصلا، ولی یه چیزی شاید میطلبه که بیشتر براش وقت بذارم و این کارو خواهم کرد. و واقعا دوست دارم یک بار دیگه اسپایدرمن اکراس اسپایدرورس رو ببینم. یه چیزی که میشه استادیش کرد، میشه ازش یاد گرفت، یه چیزی که میتونی تو به بقیه نشون بده، بگی آقا این شکلی با رنگ یه جوری واسه تو اصلا داستان میگه، طرف یه دیالوگی نمیخواد، رنگ میاد تو صفحه، رنگ صفحه
تمام فوتیجی که دارم میذارم دارم سرچ میکنم بیوتی آف هر چیزی که توی اون کاتگوری ها هست. اگه این فوتیجا رو نیاز داشتید ببینید شما هم همون رو سرچ کنید پیدا میکنید. این چنل به خصوص هم کلا اسمش بیوتی آف، همین بیوتی آف. و بریم سراغ کاتگوری بعدی. یکی از یکی سخت‌تر، یکی دوست داشتنی تر، یکی بهتر، یکی مثلا متفاوت تر. هر کدوم دارن یه کاری میکنن، یعنی یه هدفی رو دنبال میکنن. Keep your hands off Aizoken که اصلا بک‌گراندش به نظر من یه سری خیلی خوبه، یعنی قشنگ کاملا انگار تو یه کنوسی داری میبینی که یک سری جا جلوی خودت آبرنگ داره میپاشه و رنگ میکنه. یه سری جا مثلا اون یه جا به خصوصی هستش که این ساختمونا میان بیرون، انگار اون طراحی‌ها جون میگیرن و لیترالی خب توش همچی اتفاقی میفته. راجب 3 نفریه که انیمه دوست دارن و میخوان انیمه بسازن و مثلا این خلاقیتشون خیلی خوبه. وای اصلا یه سری جا مثلا اینجوریه که تصور میکنه میگه او من تصور مثلا چیزم، بعد یه بک‌گراند عوض میشه، اینو بلند میشه میان توی بک‌گراند سفید، بعد طراحی میاد، حتی عدد اون چیزا هست، رنگ اضافه میشه و اینجوری که خب الان اینجا این رنگو مثلا چیز کنیم، اینجا اینطوری باشه، بک‌گراند دو تا ساختمون هست. اون خیلی خوبه. ومپایر هانتر دی به نوع خودش خیلی خوبه. به نوع خودش خیلی خوبه. واقعا نمیدونم یکی از کدومو دوست دارم بیشتر ببینم، کدومو دوست دارم. مثلا ببینید اوکی وقتش که هارش برخورد کنم برزرکو خب انیمه‌شو ولش کن، با این که میدونم اوکی حاضر نیستم برم بک‌گراند انیمه‌شو همینطوری ببینم یا به عنوان بک‌گراند داشته باشم. Keep your hands off Aizoken چرا؟ ولی من توی این بخش میرم به ومپایر هانتر دی. خب جفت انیمه‌شو دیدم، همون 1998 اگه اشتباه نکنم یا 5، هم 2002 بلاد لاستو. اما نه فقط به خاطر انیمش. توجه کنید بیشترین چیزی که منو هول میده به سمت این که من بخوام ومپایر هانتر دی رو انتخاب کنم یوشیتاکا آمانو، اگه اسمش رو اشتباه نگم، آرتیستی که پشت طراحی‌های فاینال فانتزی و ومپایر هانتر دی بوده. اصلا آرتی نیستش که من از این آدم نتونم نگاه کنم، نتونم لذت ببرم. 4 تایی که واسه فاینال فانتزی زده، 4 تایی که واسه ومپایر هانتر زده و حتی حس میکنم ومپایر هانتر دی 2002 اونجور که باید نشون نمیده که چه وایبی داره. اصلا خوب در نیورده به نظرم آرت آمانو رو. میشه اذیت کرد بگی توهینه به اون آرت و این حرفا، ولی چون دریچه‌ای، ببینید فقط به خاطر این نکته دریچه‌ای به این که بری سراغ اثر رو بگیری، ببینید که آمانو فاینال فانتزی مثلا پشت این آرت بوده، کلا چقدر آرتی داره، آقا چقدر خفن و این حرفا، میرم به ومپایر هانتر دی. بچه من پیترون ندارم ولی ریمیت که دارم اینجا زد پیترون، ریمیت منو چیز کنید. پس میگم به خاطر آمانو ومپایر هانتر دی رو انتخاب میکنم. میورا مانگاش هست همینجوریش عشق میکنم و اصلا والپیپر هم هست، واقعا لذت بخشه. ولی آمانو اون کالرینگر هم داره دیگه. عملا دارم به ومپایر هانتر دی میدم، خب نه به ومپایر هانتر دی 2002 بلاد لاس. متوجهید؟ به خاطر همینه که اگر جاهای مختلفم این ومپایر هانتر دی رو دیدید، شاید من یک سری جاهای این قضیه رو در نظر بگیرم یا بگم که اینجا این مد نظرمه، اینجا این مد نظرمه، بهتون توضیح میدم. حتما سعی میکنم جا نندازم اگه یادم نره. اینم همینجا توضیح میدم که بعداً دوباره اضافه نکنم. یه سری جاها شاید یه جوری باشه ها، یعنی مثلا تو اون انیمیشنی که میبینی یک سری جاها به بهونه این که مثلا اوکی این سه تا بچن اونقدر تجربه ندارن، دارن از زیرش قصر در میرن که اون کوالیتی مثلا چه میدونم فوق العاده باشه، ولی یک سری جاهای دیگه هر چی تونستن گذاشتن و پشنی که پشت این اثر حس میشه خیلی دوست داشتنی، خیلی حرف نداره، واقعا حرف نداره. و به نظر تو کاتگوری بعدی چیه؟ یعنی این دفعه چجوری میخوام سورپرایزتون کنم؟ یعنی این دفعه چجوری میخوام دهن خودم سرویس کنم؟ برای کاراکتر دیولپمنت یه چیزی رو الان در نظر بگیرید. تاکسی درایور برای کاراکتر دیولپمنت اینجا نیست، به خاطر کاراکتر استادی اینجاست. اینا فرق میکنن. یه کاراکتر میتونه خیلی بد باشه و دیولپمنت خاصی نداشته باشه، ولی کاراکتری باشه که خیلی خوب باشه واسه استادی کردن و اینکه اوکی چطور من همچین کثافتی میتونم نباشم یا باشم، کلا استادیش میکنیم. این دو تا رو من کنار هم قرار دادم. حالا مثلا میگم یه چیزی مثل لوکی برعکس اونجوری نیستش که بگم من اینو استادی میکنم و مثلا روش‌های فکری اینو من به زندگیم مثلا چه بدونم اضافه میکنم اینا، ولی میتونی استادیش کنی هنوز به بهونه‌های مختلفی. آقا اوکی یه کاراکتر رو اینجوری میتونی داستانشو بنویسی، این کارو کنی، این تاثیر رو مخاطب بذاری، این حرکتو بزنی. کلا میدونید دارم من این کاتگوری رو شرح میدم که دلایل‌های مختلفی هستن، هر کدوم اونها باشه من توضیح میدم بهتون. وینلند ساگا، اورفین،
که دیگه میگم تورفین جیزس فاکینگ کرایست با این تی اچ برندم خودی مشخص شد. متاسفم برای واکنشی که داشتم. بین فیلمایی که دیدم کلا کاراکترهای متفاوتی بودن که بگم اوکی اینا هم واسه کاراکتر استوری خوبن هم واسه کاراکتر دیولپ خوبن، ولی میدونید کل اون پکیجی که در نظر میگرفتم تاکسی درایور واقعا یه آپشن دیگه بود که برید سراغش و نگاه کن. مثلا که یک سری اثرهای دیگه که می‌خواستم انتخاب کنم حس می‌کردم که آقا اینا از همون میدونید تاکسی درایور مثلا الهام گرفتن. هرچند حالا نمیدونم مطمئن نیستم بین این چیزی که دارم میگم الان یه ذره دارم قاطی می‌زنم امسال دیدم یا ندیدم. بعد بین سریالی که دیدم اگه مثلا دبی رو بخوام بگم، حالا من قرار نیست آپشنامو بگم، این یک سری رو میگم، حالا جلوتر شاید واسه بعضی از مثالام بگم که مثلا چه آپشنایی داشتم بین چیا داشتم فکر می‌کردم. دبر به نظر من کاراکتر دیولپی نداره خب به اون شکل و چیزی که قابل بحثه به خاطر اینکه کاراکترهای این شکلی مثل که بین یک سری جامعه خیلی محبوبیت دارن، احمقانه است که تو می‌بینی اون کاراکتر مثلا چجوری رو بقیه تاثیر می‌ذاره این حرفا ولی خود چیز نمیشه. برو I gotta give it to the Vinland Saga. تورفین اگه فقط سیزن 2 بود جوری که میگم تورفین قشنگ ترام کنه که چیه I have no enemy فراتر از انیمه میدیومه. یعنی یه چیزیه که من مثلا با بعضی بیشوخی دارم میگم و من با بعضی صحبت میکنم قشنگ مثل کتاب مقدس میمونمش. اینجوری هم که میرم دم خونه طرف سلام ما از بندگان تورفین از شمال هستیم، میخواستم بدونم که شما آیا به فلسفه I have no enemies باور دارید؟ نه باور ندارم. چطور مگه میتونم بیام خونتون و با هم راجع به این مسئله واقعا یه همچین کاراکتریه مثلا یه نفر راجع به این که آره معمولا کاراکترها دیولپ ندارن، تروپاشون این شکلیه، مثلا خایه ندارن که چه بدونم سیزن 1 اکشن باشن بعد سیزن 2 بگن از اینا خوشت اومده همه رو بوم فاک یو گاد دام مات بوی. بریم بعدی فقط مگه میشه واسه کاراکتر دیزاین فرض کن ما آمانو رو داریم، بعد چینسامن رو داریم که کلا چینسامن خب خیلی چیزا کمک میکنه. من الان میدونم فقط باید کاراکتر دیزاین رو در نظر بگیرم، ولی مثلا این مسئله هستش که آقا کلا اثر یه مقداری خیلی جاها تروپ شکنه، یک سری چک لیستا رو نمیخوره که چیز خوبی هم هست. یا مثلا جوجو رو داریم که آراکی، یعنی من واقعا هر کدوم اینا بعد مثلا سیلوئت هر کدوم اینا رو در نظر بگیرید ومپایر هانتر خیلی راحت به نظر من حذف میتونه بشه. اگه آرت استایل آمانو رو بیاریم وسط شاید به نظرم سخت‌تر ولی هنوز اونم میتونه راحت بره کنار و تشخیص دادن اینکه اوکی این آرت کیه سخت باشه. ولی چینسامن با طراحیایی که داره نمیتونی به یک نفر سیلوئت اون کاراکتر رو نشون بدی تو حالت دیمانی که خودشون حالا هر چی که اسمش هست و یه نفر نتونه تشخیص بده که آقا این چیه. تو اون حالت انسانگونه خودشون نمیگم مثلا کاراکتر دیزاین فوق العاده ای داره و تو درجا تشخیص میدی چه خبره، حتی مثلا پوستچر خاصی ندارن که بگی سیلوئت رو ببینم درجا میفهمم که این کاراکتر اونه. من با طراحیای چینسا حال میکنم، ایده‌ای که داره اون کانسپتی که داره واسم باحاله و یه پروژه‌ای داشتیم با یکی از بچه‌ها بعد یه سری طرح درست می‌کردیم. من نه گذاشتم نه برداشتم درجا مثلا یه ایده چینسا منطوری بهش دادم که به نظرم خیلی هم کار خفن در اومد. حالا به خاطر NDA خیلی چیزا نمیتونم بهتون نشون بدم، بیشتر نمیخوام اون قراج بهشون صحبت کنم، ولی اینجا به نظرم جوجو میبره. یعنی اصلا امکان نداره ولم کنید. ببینید دیزاین استندا که اصلا جای خود داره ولی خود کاراکترها به تنهایی تک چیزایی که دارن و تو ببینی با یه بشکن میفهمی این کدوم کاراکتره، نوع پوزشون. یعنی اصلا آقا من باید اینو بدم آراکی، نمیتونم ندم به آراکی. طرف میخواد مانگا بکشه کاراکترشو دیزاین کنه، میبینی اینجوری میکلانجلو رو باز میکنه اینجوری خب میکلانجلو، خب داوینچی رفت کنار، خب این آرتیست، خب این بابا ولی فقط جوجو پارت 6 هم در نظر بگیریم تک تک کاراکترها یونیک فیچرایی دارن که به نظر من بتونم خیلی راحت برندش کنم و بگم اینجا واقعا من آپشن من جوجوه. یعنی اصلا امکان نداره اینجا چیزی جز جوجو بدم. لباس گرفته، اکسسوری گرفته، استند گرفته، مدل مو گرفته، بالا میری پایین میای، یعنی هر جوری نگاه میکنی اصلا حرف ندارم. واقعا به نظر من حرف ندارم و اینجا اونقدر صحبت ندارم، ولی به نظرم کاتگوری مهمی بود که بذارم. یک سری چیزا رو اگه اونقدر صحبت نکردم و درجا برندمو گفتم رفتم سراغ بعدی، دلیلی بر این نمیشه که این چیزا اصلا مهم نباشند. خب مثلا مخصوصا تو انیمه خیلی انیمه ها ما داریم که 150 تا کاراکتر من میذارم براتون کنار هم، اصلا نمیتونید تشخیص بدید چی برای کیه، کجاست، چجوریه.
باشه، یعنی افتضاح. بعد تازه فرض کن کل اون پروسم یارو قراره یه مدل مو یه مدل لباس داشته باشه، تموم شده رفت شم کن بنو بساطتو. بعد می چیه آراکی مانگاشو در نظر بگیری، آرت طرف هی داره بهتر و بهتر میشه. بابا کالرینگی که طرف داره یعنی هر جوری، همین الان اصلا پارت 7 اومد جلو، یعنی دیزاین فشنش، لباسات، چه بدونم کاراکترها، پوزچرها، بالا میری پایین میای، هر چی داره اینجوری که پیک هی بهتر و بهتر میشه. یک سری جاها کانکت تو اینترنت آرت آراکی هم بچه‌ها مشکل داره، میدونستی؟ یک سری جاها پرسپکتیو اشتباه داره، یک سری جا آناتومی رو بد در آورده. خب و نه تو پارت 1 نه تو پارت 2. من میدونم چرا پارت 1 و 2 اون موقع بدن اون شکلی بود، به خاطر اینکه میدونی آرنولد فلان اینا میدونم اوکی. یا پارت 6 از این مشکل داره، یا مثلا میبینید توی اون کاور آرت پارت 7 مشکل داره مثلا، یا پارت 8 مشکل داره اگه اشتباه نکنم، یکی از گردنه اصلا حجم نمیخوره به اون بدنه. که اوکیه، چون کلیت قضیه رو در نظر بگیرید به نظر من کاملا اوکیه، هیچ مشکلی نداره اصلا. شما کاملا اوکیه که با همچین آرت استایلی حالا یه 4 تا ایراد هم داشته باشی، چه تو کالرینگت باشه، ولی اصلا کالرینگ اقصار عزیز من آراکی، ولی همین لطفی که میکنه به مانگا و میاد ورژن‌های رنگی میده اینقدر خوب و یک سری جاها با رنگش حالا یه جوری اون حس رو میرسونه و داستان میگه که انیمه به نظر من خیلی جاها بده و نمیتونه تکرار کنه اون حس رو، نمیتونه درست هنوز در بیاره. مخصوصا پارت 6 یه سری جاها خیلی چیز بود، رنگ اون مانگا اصلا خیلی بهتر بود واقعا. و کم کم دارم دیگه من عقلم از دست میدم. و یه چیز دیگه هم بگم و رد شیم سری، یه دونه ویدیو دارم، یه مانگا جوجولا که من معرفی کردم، ویدیوشو دوست داشتید ببینید، اگه دوست نداشتید مانگا راوچ برو ببین، اصلا ویدیومو ندیدی به جهنم، برو مانگا رو بخون، 6 شب بیشتر نیومده. فقط من یه چیزی بگم، اذیت که نمیشید بابت کیفیت اینا، اصلا متوجه میشید کیفیتشون چه کم شده یا نه. به جای 480 گوشم رو 360 که هم کمتر پول اینترنت بخوام بدم، هم کلا لود شدنشون اذیت نکنه این حرفا، هم بعضیاشون دیگه دست من نیست، کلا 480 یوتیوب کرم ریخته کوالیتی رو برداشته از یه سری چنل‌ها و اصلا نمیده به یه سری ویدیو. بست دفندبل یعنی چی؟ یه سری اثرهایی هست خیلی راحت میشه زدشون، به هزار تا دلیل میشه گفت بدن، چه به اندازه کافی دیده شده باشن، چه خوب باشن، چه بد. بین اینا کدوم به نظر من بده؟ بلک میرور آشغاله. خب پوش تی اماینر کنگلامار مغزمو خورد. ولی مثلا فیلم کیلر فیلم بدی نیست، فیلم خوبیه، ولی از اون فیلمایی که خوبه همین خیلی راحت میتونی کل فیلمو بزنی و بگی اگه مثلا مایکل فاسبندر نبود، فاسبندر نمیدونم، مثلا بازیگر نبود، واقعا فیلم کلا هیچی نداشته اینا. و نه به نظر من این جای دفاع داره. بل دوباره از اون چیزایی که آقا مثلا 14 دقیقه پا شدن واسه این انیمه دست دادن، ورد بیلدینگ نداره، اینو نداره، اونو نداره، کلا یک ریمجینیشن مدرن از اثر همون بیوتی اند بیست قدیمی دیگه، اصلا کاراکترها همونه، همه چی همونه و خیلی زومریه. یارو میاد مثلا استریم میکنه با یه ویو، مسخرهش میکنن، گریه زاری میکنه، ما هم براش ناراحت شیم، بیا برو بابا. یا مثلا بولو آی سامورایی که به نظر من بد نبود، یه سری جا خیلی خوب میتونست باشه، خب یه سری جا فوق العاده میتونست باشه، یه سری جا خیلی خوب بود، ولی یک سری جا خیلی بد من خودم میزنمش. مثلا من میگم خیلی دیگه واقعا تو حس میکنم آن اینتنشنال گود بودی، یعنی شانسی خوب بودی اصلا یه سری جا. و از کدوم اینا من راحت تر میتونم دفاع کنم؟ ببینید بلک میرر جای دفاع داره خب، ولی در نهایت مثل چیز میمونه، تو وقتی تجربه زیادی از آثار رو مثلا داشته باشی، کلا نمیدونم نه سورپرایز وسط داره نه چیز داره، اونا داداش دیسگاستینگ تنشن دیگه، مثلا وقتی با خوک چیز میکنه فلان میکنه این کارو میکنه، یا یه فرمولیو 26 بار واسه تو تکرار میکنه، یه زنه میاد زنه خیانت میکنه، حق با مرده بوده، اینجوری میشه اونجوری میشه، اصلا یه چیزایی داره که واقعا خلاقیت صفر. دقیقه یک من میدیدم کل داستان پلاتو به بچه‌ها میگفتم و دقیقاً همون میشد. از اینجوری هم که بابا خیلی هم بد، خیلی بد، اصلا به جهنم که دقیقاً همون میشد، یعنی نه مسیر خوبی، نه بازی
بازیگری یه اپیزود داشت که من فقط اون اپیزودو میدیدم، میگفتم بلک میرور اینه، اینجوری بودم که واقعا 9 از 10. یعنی اون اپیزود فوق العاده بود و همون فرموله اگه دیگه واسم زده نشده بودم، تکراری نشده بود، میگفتم که بابا ایول، نه اینکه فرمولت الان خوبه ها، میگفتم مثلا حداقل اون فرموله واسم بورینگ نشده تو خود بلک میرر که بگم حالم به هم میخوره. مثلا میگم که اوکی این میفهمم این استراکچرش خیلی مزخرفه یا مثلا چه شکلیه، ولی میتونم ببخشم. حالا ببینیم اپیزودهای بعدی چه شکلیه، نه اینکه دیگه هر دفعه همون. فیلم کیلر هم خودم دفاع کردم به بهونه یه چیز بود دیگه، به بهونه اینکه کارگردان داره یه کار متفاوتی انجام میده، به نظر من خیلی بهتر میتونه منظورشو برسونه این حرفا. بل چیز احساسیه برای من، یعنی از اون چیزاییه که دیگه من میدونی خودم و جای کاراکترها میذاشتم، مثلا یه سری جا متوجه میشدم، یه سری جا مثلا صدا نه اینکه I love it to the point I can't describe it، مثلا اون شکلی نه، ولی یه شکلی دوستش دارم، یه جوری دوستش دارم که نمیتونم تعریفش کنم، ولی دفاع کردن ازش هم واقعا سخته. خب یعنی مثلا نظر احساسی من خیلی جا میتونم مثلا دفاع کنم ازش و بگم که آقا این برای من اینجوریه. مثلا از بل یه سری جا هم میتونم دفاع کنم که بگم آقا این حرکت رو داره میزنه، این حرکتی که داره میزنه هرچند داره بد میزنه توی اون اسکیلی که داره میزنه، آره بعضیا باید بشنون، آره هر چقدر باورپذیر نیست ما میتونیم این کارو بکنیم، میتونیم فلان حرکت رو بزنیم و اتفاقا بابت اون چیزا من میتونم ازش دفاع کنم که بگم آقا اگر تو مثلا به خاطر اون هدفش که میگی آقا اینترنت این شکلیه ما میتونیم این فضا رو تغییر بدیم و این چیزا واقعا میتونیم این کارو بکنیم و پوینتش هم خیلی خوبه و اصلا هم اینجوری نیستش که خیلی الکی پایان زیاد از حد امیدوار کننده خوشحال کننده داره. ولی خب میگم اوکیه، توی این 4 تا گزینه هیچ چیزی بیشتر از بلو آی سامورایی نمیشه راحت ازش دفاع کرد. جمله بندی حس میکنم بد بود، ولی کلی بیشتر دلیل واسم میذاره که بتونم ازش دفاع کنم و بگم آقا تو چقدر مثلا توی تیریدی خوبی، تو چقدر میتونی اونجا این کارو بکنی، این کارو بکنی، اون کارو بکنی، چقدر میتونی سکست رو کمتر کنی که مثلا بفهمیم ادالت شو. وای فهمیدم با ادالت شو طرفیم. واقعا بعضی اینجوری میگفتن که وای دیک نشون داد، من فهمیدم که با یک ادالت شو طرفم. سکس حقیقت ژاپن رو نشون داد. خیلی جاها واقعا، ولی خب یه سری جاها خشونت درستی داره، چه بدونم رنگ و لعاب خوبی داره، کامرا و موومنت خیلی خوبی داره. یه سری جاها اذیت میکنه اون چقدر میخواد ریلیستیک باشه، چقدر گراوندد باشه یا نه ها. ببینید همین الانم میخوام ازش دفاع کنم، دفاع کردن شاید حتی ازش سخت باشه خب، ولی شدنیه، ولی میتونم ازش دفاع کنم که بگم به این دلیل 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 اصلا قابل قیاس با بقیه اثرایی که اینجاست. ولی بیاد یه ذره جالبش کنم، همین الان به ذهنم رسید، از بین این 4 تا یکی رو کامل حذف کنم، بگم مثلا آقا حاضر نیستم از این دفاع کنم، این کاش اصلا تجربه نکردم حذف میشد اینا، این همه تعریف و ایناتون برای چی بود فلان بسار. بلک میرر و صحبت هایی خواهیم داشت راجع به بلک میرر. حالا اجازه بدید فعلا بریم کاتگوری بعد که این نورا هم کم کم دارن اذیت میکنن و احتمالاً ادامه ویدیو رو من بعداً رکورد کنم، بستگی داره. بذار ببینم چقدر مونده. 33 تا کاتگوری هنوز مونده. وای منو باش میگفتم کاتگوری ها کمه، کاتگوری فان باید بیشتر باشه، کاتگوری خلاقانه این دیتیل، کاتگوری کلی این اون. تازه تا همین الانم 1 ساعت و 40 دقیقه اینو رکورد کردم. و اینکه یه چیز دیگه می‌خواستم بگم، این اپیزود چقدر فوق‌العاده بود، واقعا حرف نداشت. این اپیزود نه این اپیزود اگه اشتباه نکنم همزمان چند تا کاری میکنه که اوکی درجه تو اپیزود بعد میرینه توش و خیلی سریع این امواج بالا پایین میشه. و اون عزیزانی که میگید خونپاشی‌های تارانتینویی داشت، به خاطر چی تارانتینویی؟ به خاطر اینکه اون خونپاشی رو داره، بعد آهنگ غربی داد میذاره. عزیزم خود آرتیستا و اون کسایی که اون خونپاشی ها رو طراحی کردن خودش اینجوری بوده که آکیرا کوروساوا یا از خودتون نسخه نپیچین دیگه. میفهمم ترکیب مثلا این چیزا بوده، در هر صورت اون یه فازی هم می‌خواسته بگیره. تارانتینو هم کارگردان کمی نیست، قطعا تاثیرگذار بوده، ولی خودش هم یک سری جاها میدونی از اون ور آورده، حالا یه سری چیزا قاطی کرده که تو میتونی از این الهام بگیری. آره اوکی، ولی اینو کمش داشتم این اشاره کنم. چند دقیقه استراحت کردم، به چند تا چیز داشتم فکر می‌کردم، چه راجع به اون سریع صحبت کردنم باشه، چه چیزای مختلف. از اون طرف مامانم گفتش مثلا هیچ دخل مهمون خونمون نمیاد، دقیقاً امروز میاد. یعنی اصلا باورم نمیشه ما عید مهمون کسی خونمون نمیاد، یعنی هیچکی چندین ساله بعد الان حالا شانسی مهم نیست.
کلا احتمالاً یه جای بعد ویدیو قطع بشه، من همون بعداً رکورد کنم این استراحت‌های بینش. الان که فکر می‌کنم واقعا کمک می‌کنه، من یه رو نشستم یکم استراحت کردم، یه ذره انرژی برگشت، بدم اون خیس عرق بودم، یه دوتا میوه خوردم واسه بهترین اندینگ. ببینید اندینگ و اوپنینگ اوکی منو نزنید ولی من نگاه نمی‌کنم، یک بار رو همیشه نگاه میکنم. مثلا یه چیزی یه اثری 12 تا اپیزود داره، خب 1 تا 6 یه اوپنینگ و اندینگ داره، معمولا 6 تا 12 هم یه اوپنینگ و اندینگ داره. من اینطوری نگاه میکنم، اپیزود 1 من یه بار اوپنینگ و اندینگ تو کامل میبینم، اپیزود 6 هم همین، اپیزود 7 یه بار کامل اوپنینگ و اندینگ، اپیزود 12 هم همین. خب و اگه هر کدومو دوست داشته باشم بعدن بهش سر میزنم. 90% موقع همینه، 10% پیدا میشه که اون اوپنینگ و اندینگ رو حالا من بشینم مثلا هر اپیزود ببینم، که خیلی کم این اتفاق میفته. اینجوری نیستش که بگم اوپنینگ و اندینگ مورد علاقه ای ندارم، میشینم اونا رو بارها نگاه میکنم و واقعا عشق میکنم، لذت میبرم. ولی اون موقعی که دارم انیمه میبینم نمیتونم اون اوپنینگ رو مثلا تحمل کنم، یا مثلا نمیتونم اون اندینگ رو تحمل کنم، مگه اینکه مثلا میدونید اون هفته‌ای باشه بگم اوکی اوپنینگ رو میبینم اندینگ هم میبینم، چون دیگه میخوام چیکار کنم بعدش، اپیزود بعدی ندارم که سراغش برم. جوجوتسو کایسن خیلی راحت تر میتونم کنار بذارم، هم موزیکش اونقدر بر من نیست، هم اوپنینگ اندینگ خوبی داره ها، مخصوصا اون اسمش کدوم خدایا نمیدونم، یه تم اینجوری داره لشکرکشی دارن میکنن و یه رنگ و حس خیلی خوبی داره که اصلا اون انقدر خوبه من یه ویدیو جدا مجزا مخصوص اون میخوام بدم. میگم هر چی من اینجا گذاشتم آره کارش در اومده است. وینلند ساگا هم اوپنینگ و اندینگاش جوری نیستش که بگم انیمیشنی داری عجب چیزی داری، موزیکاییه که من وینلند رو ندیده بودم، موزیکاش گوش میدادم و هر کدوم چه بدونم این ترم آف موزیک، این ترم آف آرت، این ترم آف چه بدونم سینماتیک بودنه، حالا چقدر هروب شکن اینجوریه اونجوریه، هر کدوم رو به دلیل مختلفی دوست دارم. ولی حس میکنم اینجا باید بدم به چیسامن، به خاطر اینکه ببینید کلا جدا از اینکه توی اون ساوند مطمئن نیستم چیسامن گذاشته باشم یا نه، به خاطر همینجا بهش اشاره میکنم، کامپوزر چیسامن کامپوزر قابل احترامیه و میتونست به نظر من توی کرانچی رول اگه اشتباه نکنم به ساوند، به اسکور، به میوزیکو ببره. ولی هیرویوکی ساوانو تو بیگ آف نیم، تو بیگ آف برند، خیلی گنده تر از این حرفاست که بخواد فیل بده و حس میکنم برای هم چیزی برد. ببینید اصلا کارش بد نیست، کارش فوق‌العاده است، حرف نداره، ولی چون میگم اون مارکت بیزنسه و شاید نوع آوارده بخواد به این چیزا توجه کنه که آقا تو بیگا نیم، تو بیگا برند فلان بیسار، و از اون طرف من 3 فصل به اندازه کافی دارم ازش میشنوم، ولی چینسامن مثلا اولین باره که این از این کامپوزر میشه و اینجوری هم که آقا ایول، میدونید من اتکو مثلا نذاشتم، میدونید مثلا من اتکو به خاطر این نذاشتم و حس کردم مثلا نیاز بهش اشاره کنم، مثلا که اتکو دیده بودم. ولی الان بحث کامپوزر و اسکور و چه بدونم کلا ساوند ترک هایی که اون اثر داره نیست، اندینگ اوپنینگ اصلا یه بحث جداگونه داره، صرفا چون نمیدونم آپشنام اونجا چی بوده الان دارم اشاره میکنم. از نظر موزیکی بخوایم بگیم که 100% وینلند رو من انتخاب میکنم، ولی چینسامن یه جوری بود یک چرمی داشت اوپنینگش که اصلا من راجع به اونم بعد یه ویدیو مجزا بدم که چه جوری اینقدر خوبه، جدای از اینکه وای رفرنس سینماست، یارو چقدر عشق سینماست، اومده کلا اون سینما رو آورده ریخته توی اون اوپنینگ، 1000 تا رفرنس داره و هر بار میبینی لذت میبری، یه حس خیلی عجیب و غریب خوبی داره و موزیکش هم خوبه. میگم یک چرمی داشت، اون اجازه بهش میدادی میگرفت ولد نمیکرد. کمتر اوپنینگایی هستن که برای من اینجوری باشن. جدای از اون یه چیزی که من خیلی خوشم اومد، نمیدونم راجع به چینسا من هنوز ویدیو دادم یا نه، دیگه اینقدر صحبت میکنم واقعا دستم میپره، هر اندینگ فرق میکرد و من نمیتونستم اسکیپ کنم، اینجوری بودم که وای. بعد انیمه تموم میشد من اینجوری بودم بذار برام اندینگ مثلا اپیزود 3 رو دوباره ببینم. اینکه هر اپیزود اندینگ فرق میکرد برای همینم که شده، یعنی من باید میدادم واقعا به چینسامن، یعنی واقعا میدادم به چینسامن. و کاتگوری بعدی نمیدونم چیه ولی هر چی باشه میذارم بیست اوپنینگ. برای وینلند ساگا میتونم درجه حذفش کنم، چه سیزن 1 و چه سیزن 2، به خاطر همون توضیحی که برای اندینگ دادم. میگم اوپنینگ اندینگ نبود که مثلا بشینم نگاه کنم و از اون لحظه‌ای که داره اتفاق میفته لذت ببرم، یا بخوام حتی میدونید بگم که یه سری جا فکر کنم اسپویل مانند بود، یعنی مثلا اوپنینگ رو میدیدی هنوز اتفاق نیفتاد تو انیمه اینجوری که نشون نده، فکر کنم دقیق مطمئن نیستم، ولی میدونی موزیکاش اصلا واو
موزیک اوپنینگ اول وینلند ساگا فکر کنم دیگه انقدر گوش دادم که کلا موزیکای وینلند من بودم، یعنی حتی اون ساوند ترکایی که پخش می‌شدم همینجوری گوش میدادم. ولی خب میتونم حذفش کنم بخاطر اینکه فقط اون چیز است. چینسا من که اوپنینگش اینجوریش قطع شد، اوکی اذیتی که میکنه دیگه، حالا نت قطع میشه اینجوری قطع میشه. چینسا من هم که گفتم اوپنینگش تکلیفش مشخصه، یعنی واقعا حرف نداشت، همون توضیحی که جلوتر دادم میگرفت ول نمیکرد، یعنی میگرفت تو رو دیگه تموم بود. همین الانم حاضرم بشینم اینا رو مثلا چندین بار نگاه کنم بعد برم سراغ کاتگوری بعدی. ولی حس میکنم حسی که اوپنینگ هبل دیلوژن داشت یه چیز دیگه بود و از اونجایی که بهترین نگاه دادم به چینسا من، بهترین اوپنینگ رو میدم به هبل دیلوژن. خیلی حسش درست بود، یعنی نمیدونم جفتش سخته که بگم چینسا من یا ولی هیولی دیلوژن، واقعا هیولی دیلوژن و خیلی دوست داشتنی بود. امیدوارم توی این تقسیم جایزه بندی ها برعکس گن نزنم، ببینم همه چی رو دادم به یه چی مثلا حواسم هم نبوده و همین اونقدر صحبت خاصی ندارم، مخصوصا که خب یه بخشش رو ریختم توی اون دیگه، من اونجا صحبت کردم. اینجا هم چیز جدیدی نبود جز اون هیولی دیلوژنه که خب میگم واقعا میدمش به همون و جفتشون دوست داشتنی ان، جفتشون تماشا کردنی ان. من آدم اوپنینگ اندینگ نیستم، وقتی هر سه تا گزینه اینجاست پس دیگه تموم آقا، تمومه. کاتگوری بست انتظار چیه؟ سریع توضیح کوچیک بهتون بدم از تعریفی که برای خودم داشتم. من سیزن 1 رو دیدم، منتظرم سیزن 2 بیاد یا یه چیزی مثل رشامون 1900 خورده ای اومده، ولی از یک بازی منتظر بودم که بالاخره برسم با آکیرا کوروساوا و تجربه کنم آثارشو. و برای شخص من نه همیشه ولی حس میکنم معمولا سیکوئل ها توی این کاتگوری قرار میگیرن، چون حس میکنم اطمینان بیشتری بهشون دارم وقتی منتظرشونم و مثلا اون سیزن 1 رو دیدم، حالا میخوام سیکوئل رو ببینم و اینطوری باشم که آقا من میدونم این قرار خوب باشه. مثلا جوجوتسو اگه واسه کیفیت سیزن کم میمد احتمالاً تا یه حدی باز دوست داشتم و خب منتظرش بودم. کلا که حالا چیزی که من منتظرشون بودم دیگه، اون چه شکلیش ممکنه واسه هر اثر فرق کنه و واسه هر کدومم یه جور میتونم تعریف کنم که کدوم ایمپکت بیشتری داشته، کدوم بیشتر حال داده و یه ذره کاتگوری چیزیه، اون معیار میتونه عوض شه، ولی خب در نهایت آپشنا میناست. الان من یه ذره زیاد کات زدم به خاطر اینکه مهمون اومد و من گیر زدم یکم، احتمالاً چیز کنم کلا کات کنم دیگه، رکورد نکنم ببینم کی میرن، ولی احتمالاً فردا بقیه‌اش رکورد کنم و اینطوری باشم که اوکی این چیزی که تا الان رکورد کردم رو ادیت کنم. برای بهترین انتظار میتونم بگم که بیشترین چیزی که واسش منتظرم و اذیتم میکنه یا مثلا اینجوری هم زودتر بیا اسپایدرمنه، چون مخصوصا اون کلیف هنگری که زدم خیلی چیز بود واسه یه چیزی که زودتر کچاپ کنه با مثلا مانگا، مشخصا جوجوتسو. لوکی رو میتونم بگم از اون انتظارهای سوال برانگیزم بود، یعنی مثلا اینجوری بودم که لوکی سیزن 2 یعنی خوب میشه، یعنی چیز میشه، ولی paid off. این سیزن 2 رو دیدیم و واقعا حال کردیم. ولی رشامون و کلن کارای آکیرا کوروساوا، یعنی واقعا چرا من اینا رو مینداختم؟ بدترین انتظار من اینا رو باید میذاشتم. یکی از واجب ترین تجربه هام و قطعاً برنده این کاتگوری، یعنی قطعاً خوشحالم، واقعا خوشحالم که یعنی انتظاری که من میکشیدم مثلا برای چی، ولی خب به نسبت این که بهترین انتظار از این نظر که آقا اون انتظاره رو کشیدم ولی دیدم و پید آف. و رشامون کلا همینطوری گذاشتم که کلا کارهای آکیرا کوروساوا یه ذره چیزها، یه ذره تقلبه ها، به خاطر اینکه میدونید جوجوتسو فقط سیزن 2، لوکی فقط سیزن 2، اسپایدرمن میدونید فقط نسخه 2، آکیرا دارم کلا کاراش حساب میکنم و وقتی 10 تا فیلم فوق العاده ازش میبینی خب هیچ کدوم از اینا هیچ شانسی ندارن، ولی خب چیزیه که هست دیگه. من میگم بریم سراغ کاتگوری بعدی که اگه مثلا فردا یادم رفت ببینم حالا چه جوری کات میزنم و اینا، ولی در هر صورت بریم سراغ کاتگوری بعدی. برای بهترین اپیزود اگه وینلند ساگا نبود قطعاً میدادن دبر. چه اپیزود فوق العاده ای، یعنی کمدی توش هست، غم توش هست، همه چی توش هست، به خاطر اینکه فلش بک، به خاطر اینکه میدونی آقا این کاراکتری که الان این توی رفتار میکنه خودکشی کرده، چی تو سرش میگذشته، به خاطر اینکه آقا ساول عزیز یه جور کر میریزه که واقعا بخوای با مش بری تو صورتش، حرفایی میزنه که تو میدونی چرته، میدونی مزخرفه، حتی اینقدر احمقانه است خودش هم احتمالاً میدونه مزخرفه ولی اونا رو میخواد بگه چون میخواد زهر بریزه. خیلی اصلا اپیزود خوبی بود و کلا چه راجع به این اپیزود به خصوص چه کل دبر از لحاظ مختلفی باید دست بذارم روش و راجع بهش صحبت کنم. فکر نمی‌کنم بتونم برسم. ترجیح اینه که اگه سریال دیدید خودتون پیگیر بشید و ببینید اثر چطوری اون لیر بندی رو انجام میده، چطوری مثلا اون داستانو میچینه، چطوری کاراکترها رو میسازه، چه چیزایی رو جلوی هم قرار میده که تو مخاطب درگیر شی، مثلا میدونی اون فازه رو بگیری که بخوای با
مش برید تو صورت کرکتری و بگی وا این کارو نکنی، حرفو نزن، وا این کسخلو نگاه. نورمال ها رو نترسون داداش. بابا نمیفهمی احمق. نورمال ها رو نترسون. فکر می‌کنم ویلن ساگا on the other hand I have no enemies خیلی آنفیره. یعنی از اون آورده که یه گیم به خصوصی میاد یا یه اثری به خصوصی میاد درو میکنه و ویلن ساگا به نظر من به اندازه کافی، اصلا به اندازه کافی چیه؟ هیچ جایزه نبرد. مگه میشه؟ دراما هم دادن به اتک آن تایتن بدیم. ویلن ساگا جفت اپیزود 22 و 23 پشت سر هم فوق‌العاده‌ن، ولی دیگه حس کنم اپیزود 22 اوج اون تجربه‌ای که یک نفر میتونه داشته باشه توی همون بحث دراما که الان اینجا نباید بکنم، صرفا بحث اون 20 اپیزوده و اصلا فکر می‌کنم کاتگوری دراما ندارم. ویلن خیلی درامای بهتری بود، ولی خب دیگه پیش میاد دیگه، حالا کارش نمیشه کرد. بریم سراغ کاتگوری بعدی. منم یه ذره بعد چیز شه، شاید یه 5 کاتگوری اول یه ذره اونقدر حرف واسه گفتن نداشته باشم. اول صبح یه ذره کلم داغ شه، دهنم راه بیفته، الان دارم اتپته میکنم اینجوری که بیدار شو پارسا، چشاتو واکن. همین الان چشا بستم با سنگینی کرد، با سنگینی چشام لعنت بده. اصلا من آماده کرده. نگاه زوم تو صورتش زومه قشنگ اینجوری هم که اینجا رو نگاه کن. وای کاتگوری چیه؟ یه ذره خودم باهاش بالا پایین داشتم، نمیتونستم درست در بیارم. حس می‌کنم میتونستم اسم بهتری انتخاب کنم. میتونه بودم ایمرسیو بذارم، اکسپرسیو بذارم، چجوری بذارم. ببینید انیمه ها کلا خیلی اکسپرسیون، یعنی این مدلیه که هر کاراکتری رو میبینیم معمولا آل اوت، قشنگ کاملا واکنش‌های هیجانی احساسی نشون میده، احساسات کارتونی از خودش نشون میده. و چیزی که مثلا اینجا نوشتم، تک تک اتفاقایی که میفته کاراکترها جوری واکنش نشون میدن که مثلا من از اون واکنش لذت میبرم، یا میتونن همون شکل واکنش رو از من بسازن. یعنی مثلا من خودم که اون اثر رو میبینم، حالا من اون شکلی خودم رو ابراز کنم به واسطه اینکه اون اثر چه شکلی داره از من مثلا واکنش میگیره، منم واکنش های کارتونی حالا هر چی که هست از خودم نشون بدم. و این قضیه تو انیمه یه مقدار بیشتره که مثلا نگاه میکنی، داد میزنی، گریه میکنی، یه لحظه بغضت میگیره، یه لحظه ناراحت میشی، اون واکنشایی رو میگیری که شاید اگه اثر دیگه نگیری. و دقیقاً میگم همون شکلی که تعریف کردم، حس کنم بیشتر از این توضیح بدم مسیر متفاوت بهش میدم. و اینطوری بودم که من چه جوری میتونم چه اسمی واسه این بذارم که مثلا هم رو فیلم بشینه، هم رو سریال بشینه، هم بتونم یه چند تا اثر متفاوت جا بدم دیگه. مثلا میگم وقتی دارم اثر رو میبینم مثل یه بچه‌ای باشم که میدونی، یا اصلا اون مثل بچه بودن حالا هیچی، کلا اون نوعی که مثلا دارم خودم رو ابراز میکنم به خودم بیام و یه لحظه میبینی اثر تموم میشه پیش خودم بگم این چی بود؟ چی شد؟ حسای نامتعادل یا چه میدونم هیجانی بیش از حد اینجا نشم یهو تبدیل به مانکی بشم، اوگا بوگا کنم، داد بزنم، آیا فلان بیسار، دد اینساید نشینم نگاه کنم، یا مثلا لذت ببرم و خب اینجوری باشم. مبهوت هم نه، یعنی نه که حتما خشک باشم یا واکنشی نشه باشم، مثلا اینجوری نباشم که یه سری فیلم‌ها اینجوریه ولی اینجا باشه وای اون شکلی. و اصلا بهتر از اکسپرسیو پیدا نکردم، چون همون اثره کلا میتونه خیلی خوب کاراکترها توش مثلا یه سری چیزا ابراز کنن خودشونو، هم من میتونم خودم ابراز کنم. ولی اگه پیشنهادی دارین اسمش عوض کنم یا خودم چیزی به ذهنم برسه حتما این کارو میکنم. و من اینجا یه معیار بیشتر در نظر نگرفتم که خیلی راحت میکنه انتخابمو. کدوم اثر بیشتر از هر اثر دیگه‌ای این کارو با من کرده و لحظات بیشتر این شکلی بهم داده، تا اینکه تو یه اپیزود یا یه لحظه به خصوص این کارو بکنه و سطحش خیلی بالاتر باشه. و اون اصلا چیزی نیست جز Keep Your Hands Off Aizoken. اصلا لحظه این داشتم منفجر می شدم. مثلا انیمیشن بل یه جا که به اون اوجش میرسه یه بغضی کردم، اصلا یه جوری گریه کردم که گریم تموم شد. همون با بچه‌ها گفتم فکر کنم، یا مثلا اصلا حالم خوش نبود، انیمه تمام شد مثلا رفتم یه ذره دیگه حالم اومد سر جاش و بعد راجع به اثر نشستیم صحبت کنیم. گفتم آقا من خیلی وقت بود مثلا این شکل از گریه کردن و اصلا تجربه نکرده بودم، چندین ساله. مثلا بل اونجوری از من واکنش گرفت، خیلی شدید بود، خیلی یه جوری بود، یعنی هنوزم حسش میکنم. یه
حس عجیبی داره. اون اشک ریختن رو حس کنم نمیتونم تکرار کنم، هر چند بار اون اثر نگاه کنم بازم بغضم شاید بگیره، اشکم بگیره. اون شکل اصلا خیلی چیز عجیبی تونست واکنش چیزی از من بگیره که حق میزدم. مثلا از اون طرف قضیه دبر حالا با بچه‌ها دیدیم خوش گذشت، یه سری جاها فاز نیمطوری بود، واکنش هایی که میگرفتیم مثلا این حالت عصبی، بعضی جاها از اون تنشه بود، بعضی جاها مثلا اون کمدی مثلا ایرانی بدبختی خودش رو مسخره میکنه و بهش میخنده، مثلا اون شکلی بود. اسکات پیلگریم واکنشی که مثلا من بهش میدادم اولش که اصلا عجیب بود، چون مطمئن نبودم که اثر از ایناست که مثلا میخواد اذیت کنه نردا رو یا هر چی که هست و یا میدونید اکچولی واقعا یه همچین چیز خوبیه. و خیلی واکنش‌های عجیب بود، اصلا احمقانه بود، با یه چیزای عشق میکردم که یه چیزای ریزی داره ازشون لذت میبردم و یه طنز احمقانه‌ای برام داشت، یعنی یه طنزی داشتش که هر بار برم حس میکنم بازم حال کنم. اول می‌خواستم Everything Everywhere All At Once رو بذارم، بعد اون حس کردم که مثلا از اون اثراییه که حالت شاک هیومره، اون بار اول لذت بخشه، اون بار اول تو میبینی عشق می‌کنی، بار دومم سرگرم کننده است. اسکات پیلگریم یه سری جاها رو دوباره میدم، همون موقع دوباره میدم، 2 روز بعد دوباره مثلا یه سری صحنه‌اشو میدم، بازم اون لذت رو داشت و بازم منو تو اون حس قرار میداد که مثلا جو بگیره، حال کنم با تمام حرکتایی که میزنه، چه میدونم همون 2000 امتیازو که نشون میده مثلا خندم بگیره و اونقدی مثلا حال کنم که همین الان چیزو زد من میگم آره یو مثلا کمدی که همینجا داشت اینجوری بودم که ولم کن. اون حسای متفاوتی میتونست ازم بکشه بیرون که میبینید همین الان چه مسخره بازی دارم در میارم. این دقیقاً این هدف این کاتگوری است. شاید اگه مثلا Keep Your Hands Off آیزوکه نبود میتونستم واقعا اسکات پیلگریم رو انتخاب کنم، ولی Keep Your Hands Off آیزوکه حس میکنم اسمشو دارم چه اشتباه میگم نمیدونم، مخصوصا با تمی که انیمه داره، با داستانی که جلو رفته، من نمیتونستم فریم به فریم نگاه نکنم و اینجوری باشم. خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. اصلا این از اون چیزاست که I love it to the point I can't describe it. واقعا نمیتونم تعریف کنم حسی که داشتم رو، یعنی مثلا تعریف زندگیم هم کمکی نمیکنه. میتونین متوجه بشید ولی حس نمیتونید بکنید، قابل لمس نیست حس میکنم. ولی آره و میریم سراغ کاتگوری بعدی که مثلا که کم کم دارم زیاد توضیح میدم اصلا هم حواسم نیست، حتی اونجایی که مثلا در میاره Power of Friendship من اینجا بودم که چرا اون فن سرویسی که انیمه بین ها مد نظرشونه من تو ذهنم نیست، به اون طرفدار حال میده. خب اوکی از همینجا داشته باشید طرفدار. من این چیزی رو در نظر گرفتم، گفتم آقا یه فیلم جدید چطوری میتونه تو این کاتگوری قرار بگیره، بیاد انقدر سری منو محبوب خودش بکنه، بیاد انقدر سری منو جذب خودش بکنه که یه سری حرکت‌ها که بزنه من حس کنم داره به طرفداراش حال میده و منم حس کنم طرفدار اون اثر بودم و حال کنم. خیلی معدود نتونستم همچین چیزی رو پیدا کنم و بعد ببینم چطور میتونم این معیاری که همین الان تعریف کردم و این تعریفش رو بهتر کنم که بتونم اثر جدید رو توش جا بدم. کلا به حال میده دیگه، یعنی گویی که حال میکنی 100 برابر بیشتر حال میده واسه بقیه. شاید حتی اینطوری باشه که چی داره میشه دیگه. دارم خیلی فکر میکنم و دارم سخت میکنم قضیه رو برای خودم، بخاطر اینکه دلایل خارج از اون اثرم دارم اضافه میکنم ببینم که اونا رو میتونم مثلا مد نظر بگیرم یا الان داره تاثیر میذاره اون که بابت انتخابی که میخوام بگیرم اینا، و دارم میبینم میذاره. بابت هر کدوم از اونها دیگه صحبت نمیکنم واقعا چرا اینجوری چرا اونجوری، ولی میتونم بگم اسپایدرمن و لوکیو خیلی راحت تر میتونم حذف کنم به نسبت جان ویک 4 و جوجوتسو کایسن. من حس میکنم بعد بدم به جان ویک 4 چون دارم فکر میکنم جوجوتسو کایسن یه سری فن سرویس نه، خیلی حال میده بهت، تا به عنوان کسی که اصلا دنبال میکنی همه جوره بهت حال میده. خب ولی به عنوان کسی که کاراکترها رو دوست داری میفهمی که مانگاکا از کاراکترها متنفره و میخواد همه جوره از من ببردشون، یعنی اونجوری فن سرویس نیست. ولی جان ویکو مثلا تو 3 نسخه دنبال کردی اینطوری که 4می قرار نیست به من حال بده و یه جوری لذت بخش میکنه برای دست رو. و میگم اون حس ویدیو گیمی که داشتم برای من اونش خیلی باحال بود و اون بیشتر کمک میکنه که من این آپشن رو ببرم سمت جان ویک 4. اگه جان ویک 4 نمیتونست اون حس ویدیو گیمیه رو یا یه سری سکانس‌های به خصوص محبوبی که مثلا من داشتم رو در بیاره 90% میدادم به جوجوتسو کایسن. اگه جوجوتسو کایسن هم نبود دیگه یعنی چی؟ خب نمیتونم آپشن رو حذف کنم بگم 20 تا آپشن دارم، خب اگه 18 تا نبود به 19 هم میرسید دیگه. یه لحظه داشتم از اون سوتیا میدادم و نه به همشون فقط جان ویک 4 تمام. ببین دیگه پیک دیگه
اصلا کیانو ریوز خودش فن سرویسه. حالا کاری ندارم و جوزو کایسن هم مثلا یه سری کاراکترها نبودن دوباره آورد توی تصویر، تو حال میکنی باشون. خود سوکونا که اصلا هم برزرک، هم رنکینگ آف کینگز، هم فریرن، هر ستاشون آپشنایی که اصلا نیازی نیست انیمه فن باشید یا بخواید وارد چه بدونم اون دنیای انیمه بشید تا دنبالش کنید، صرفا کافیه فانتزی دوست داشته باشید. البته که برزرک دارک فانتزیه، ولی نمیخواستم یه دونه دارک فانتزی بزنم، شاید من طی سال یه دونه دارک فانتزی ببینم بعد بخوام به اون جایزه بدم. خب چیکارش کنم؟ ولی حس می‌کنم ورد بیلدینگ و یه سری چیزای دیگه بخوام در نظر بگیرم، رنکینگ آف کینگ رو خیلی راحت‌تر بتونم حذف کنم. فریرن با این که به نظر میاد همچین دنیای فانتزی جذابی نیست برای زندگی کردن توش و اینجور چیزا، به نظر من خیلی کول تر از رنکینگ آف کینگز، چون رنکینگ آف کینگز یه سری چیزا رو نشون میده ولی تو اینطوری نیستی که حالا ترمای مختلفی هستش که بخوام در نظر بگیرم و مقایسه کنم. آقا مثلا توی فانتزی در آوردن چقدر خوبه، توی ورد بیلدینگ چقدر خوبه، چه بدونم به عنوان اینکه بری اونجا زندگی کنی کدوم بهتره. خب مثلا بخوای بری زندگی کنی که خب برزرک خب باخته، چرا باید بخوای بری توی اون دنیا زندگی کنی؟ من نمیفهمم مشکل داری. از اون طرف تو میتونی در نظر بگیری اوکی آقا این یه اچیومنتی بوده که مثلا این دنیای فانتزی رو در آورده، این پایونیر بوده، این تاثیرگذار بوده، این اینجوری بوده، اون اونجوری بوده و من فریرن رو انتخاب میکنم چون فاک برزرک. I mean I hacking love برزرک، ولی من دارم اینو در نظر میگیرم که I hacking love magic برم تو دنیای فریرن. Oh my god یه دونه پاز تایم، یه دونه دوست دارم اینجا بیشتر بمونم، بیشتر توضیح بدم که چرا برزرک رو انتخاب نکردم. برزرک 100 اگه من بخوام مثلا دارک فانتزی یه چی انتخاب کنم کلا اثرهای فانتزی مورد علاقه‌ام چیز کنم، فریرن رو احتمالاً هیچ وقت نگم. یه نفر بپرسه مثلا اثر فانتزی مورد علاقه چیه، تو اینجوری کنم که مثلا چه بدونم برزرک این 10 تا بگم هنوز به فریرن نرسم. خب اما برای فایت سین همین که دارم فکر می‌کنم حس می‌کنم بهتره بود اسمشو بذارم بتل سین، به خاطر اینکه تو ذهنم هست یک سری سکانس‌ها و جایی رو بذارم که حتما درگیری فیزیکی در کار نیست و از طریق گفتار یا یک سری چیزهای دیگه داره این اتفاق میفته. مثلا من کاگویا ساما رو ندیدم اگه اسمشو اشتباه نگم، ولی میگن نان بتل انیمه است، یعنی درگیری فیزیکی فایت توش نداره ولی بتل انیمه حساب میشه تا یه حدی یه جورایی. خود جان ویک 4 رو شما در نظر بگیرید، جان ویک 4 فایت های زیادی داره خب، ولی اون کوریوگرافیش اصلا به کنار، اون چه مسیری رو طی میکنه چه جوری طی میکنه به کنار، بیشترین فایتی که بیشترین بتل و بیشترین درگیری که اون اهمیت رو به خودش پیدا میکنه اون صحنه پله هاست و دقیقاً همون جایی که داره دوئل میکنه. خب جای دیگه اونقدر چیز نیست. حتی اگه اون تفنگ هم بخوایم بذاریم کنار، برزرک رو میتونم مثال بزنم و این یه حرکت شمشیره، ببینید یه حرکته از بالا میاد پایین، همین هیچی. تو میتونی انیمیشن خاصی هم نذاری ولی به نظر من اون یکی از بهترین فایت سیناست. سنگینی که اونجا هست، اون ایمپکتی که داره، اصلا اون حسی که درست میکنه انقدر تفاوت داره نسبت به اینکه صرفا من دارم یه اکشن خوب میبینم، کوریوگرافی خوب میبینم که واسه میشه بخوام کاتگوری رو جدا کنم. فعلا معیارم اینه، نمیدونم چقدر جزئیش کنم چقدر کلی کنم، کجاها از همین معیار خودم فاصله بگیرم یا کجاها بیشتر بهش نزدیک شم، ولی یه همچین فازی رو دنبالشم. حالا مثلا میگم در نظر بگیرید همین فایت تورفین با اسنیک، اصلا قبل از اینکه فایت شروع بشه تو به این فکر میکنی که اینا قرار درگیر شن، نفست حبس میشه قشنگ اینجوری که هر مشتی که میزنه، هر حرکتی که میکنه، هر قدمی که برمیداره اهمیت باششه و تو یه جوری میشی نگاه میکنی که میگم فرق میکنه با اون بست اکشنه. چنین من خیلی راحت توی این گزینه میتونم حذف کنم به خاطر اینکه حس نمیکنم مثلا همچین فایتی داشت برای من. یک سری جاها بودا ولی اون شکلی نبود که بخوام نگرش دارم یا اونقدر راجبش صحبت کنم. جان ویک هم به نظرم راحت هضم میشه، یعنی اون فایت پله ها اوکی خیلی چیزه، خیلی مثلا خوبه، اوکی اون دوئل خیلی خوبه، ولی کاراکتر رو یه جوری ساختن که مثلا انگار یه پلات آرمور عجیبی داره و مثلا این بمیرن باز میتونن برش گردونن و برای همین حتی اگه واقعا کاری بکنن هم باید مثلا خیلی خوب در بیارن که تو بگید اوکی، میدونی بعد از اینکه این کارو کردی من تازه اینجوری شدم که مثلا سورپرایز شدم چون اهمیت رو نتونسته بودی بدی به قضیه، میدونید. و با همین چیزا که تعریف میکنم احتمالاً حدس میزنید که بدم به ویلن ساگا، ولی من میدم به جوجیتسو به خاطر اینکه ببینید با اینکه جوجیتسو یه اکشن پکت خیلی خوب بود، ویلن ساگا هم از اون طرف فوق‌العاده دوست داشتنی بود و این فایت هم خیلی مهمه، چون آقا کی میزنه، چی میشه، چه جوری میزنه. یعنی جوجیتسو جفت فایت‌ها به شدت پر اهمیت
هم هیجان آمیز بود، همون کوریوگرافی رو داشت، هم فایت مهم و ایمپکت فولی بود. چون مثلا میگم یه چیزی که باعث شد خودم قانع کنم به ویلن ندم این بود که اسنیک یه آدم با شعوری بود که اگه تورفینو میزد هم احتمالاً مثلا میدونید باز میتونستن به یه نتیجه مثبتی ازش برسن و به هیچ کدوم واقعا آسیبی نرسه یا حالا اونقدر چیز نشه. ولی مثلا جوجیتسو اینجوری بود که هر کسی میزد کامل مسیر قضیه یه جور دیگه ای فرق میکرد که آقا بیا ببین و تو برای همیشه قرار اون فایتو یادت بمونه. ویلن هم همونجوریه، ولی حس می‌کنم جوجیتسو اون فایت‌ها بیشتر اون شکلی ان. الان مثلا میگم فایت توی جوجیتسو سیزن 1 اون آخرش فوق العاده دوست داشتم، من خیلی دوست دارم. آهنگش تو ذهنم مونده، انیمیشنش تو ذهنم مونده، همه چیز تو ذهنم مونده، خیلی خوبه اپیزود. من هر از گاهی میشینم اون اپیزودو دوباره میبینم. ولی صرفاً بتل خوبیه، نه با این معیاری که چیز کردم. فایت خیلی خوبیه، چیزی حس نمی‌کردی اونقدر بالا پایین میشه، وزنی نبود پشت این که کدوم کرگر بمیره کدوم نمیره. ولی مثلا میگم دوباره برگردیم سر مثال برزه، کل داستان رفته جلو، اصلا فرض کنیم رسیده به سمت خدا و اینا، از اون فضای انسانی کاملا خارج شده، تو هنوز برمیگردی عقب به ذهنت فکر میکنی که این از اونجا شروع شد. اون یه حرکتش هم شیرینه و میدونی اون یکی از درگیری‌های ذهنی و عشقی و ایدئولوژی، یعنی هر نوع درگیری رو میتونم اونجا بذارم و تعریف کنم که بگم میدونید اینجا هم انتخابه واسم سخته، ولی خب دیگه یه جوری باید بدم که برم بعدی خودم وضعیت نکنم، چون هرچی بیشتر دارم فکر میکنم هی داره تصمیمم اینور اونور جابجا میشه، چون با معیارهای مختلف میتونم به هر کدوم اینو چیز کنم. چیسا من جان ویکم حالا راحت حذف کردم ولی جای خودشون تعریف دارن، فقط صرفا اینه که خیلی دارم وقت میذارم واسه این صحبت کردن. من قرار بود حداقل مثلا دیگه حداقل 1 دقیقه به هر اثر فرصت بدم، حداکثر 2 دقیقه، ولی اگه 40 تا کاتگوری باشه تو هر کاتگوری 4 تا اثرم پر باشه 40 تا 2 دقیقه و بخوام راجع به هر کدوم از این اثر رو تمام اون سکانس رو یکی یکی صحبت کنم، کلی هم مثال بزنم نمیشه. سعی میکنم حداقل کافی صحبت کنم ولی راجع به اون 2 تا اثر صحبت کنم. نمیدونم هی دارم وسط ویدیو جابجا میکنم این ببینم چجوری میتونم هندلش کنم. در هر صورت تو با یه ویدیو 2 ساعته طرفیم، امیدوارم که حداقل خسته کننده نشه. بعضی موقع خیلی راجع به اثر صحبت میکنم به خاطر اینکه فرست ایمپرشنشون هم ندادم هنوز، یهو حس میکنم بعد بیشتر راجع بهشون صحبت کنم و توضیح بدم، چون رفرنس دارم که بگم آقا الان میخوای راجع به صحبت من راجع به زامبی صد بیشتر بشنوید، برید فرست ایمپرشنمو ببینید. توی بهترین هام که نبوده، عملاً هیچ صحبتی نکردم، حس میکنم اینجا مثلا نیاز بیشتر راجع بهش صحبت کنم که خب این از دستم میپره. در هر صورت فرست ایمپرشناشون میاد و میریم سراغ کاتگوری بعد. بهترین واسه اوریج بابا ایرانی، یعنی واقعا اینجا بی‌نساگار بذارید همون اول بگم چرا حذف میشه. خیلی ساده است، به خاطر اینکه همون دقیقاً آی هاف نو نیمز چی نمیشنگه مگه مرد نیست، ولی خب چرا تو این لیسته؟ چون میره مزرعه داری و کار میکنه و متوجه میشه کار کردن کشاورزی و چون متوجه این مسئله میشه اهمیت کشاورزی دبر چرا اینجا قرار میگیره؟ واقعا دلایل احمقانه دارم. دبر به خاطر اینجا قرار میگیره که دیدی گفتم تو کارت خوب باشه از صفرم شروع کن، از منفی 1000 هم شروع کنی میتونی موفق شی، انجام بده خدا بخواد خودتو میکشونی بالا. ولی برنده اصلا کسی نیست جز اوپنهایمر. چی برای یک پدر ایرانی فراتر از سیاست، جنگ، اقتصاد، فهمیدن همه این مسائل و اینکه بمب اتم باید رو کی میخورد رو کی نمیخورد، کی رئیس جمهور بود کی چی میشد، دیگه واقعا دیگه آپشنی جز اوپنهایمر اینجا ببره من شک میکنم به این برنامه. من میگم این یه چیزی دخیل بوده، این بابا ایرانی پولی دادن که این نبره و همین این کاتگوری چیز خاصی نداره. میریم سراغ کاتگوری بعدی. انقدر دارم فوتیج مختلف استفاده میکنم الان اینجوری هم که ببین یه بار کپی رایت نخوردی مسکک، 2 بار کپی رایت نخوردی مسکک، بار سوم کجا پردی نمیدونم در مسئله چیه، ولی خب همون این کاتگوری چیه اسمش داره داد میزنه. بهترین اثرایی که چه بد باشن چه خوب بلند میشن و فراموش شدنی هن و آپشن ها مشخصه و باورتون میشه انتخاب کردن بین اینا خیلی واسم سخته، ولی میتونم بگم هر کدوم به چه دلیل توی ذهنم میمونه. ببین اسکات پیلگریم به خاطر تفاوت هایی که نسبت به فیلم هست توی ذهنم میمونه، مثلا اینجوری هم که اوکی اینجا این کارو کردن این کارو کردن، یه تفاوت کلی داشت مثلا با فیلم، همین جز اون هیچ چیز دیگه یادم نمیاد. یعنی اثر تموم شد اینطوری بودم که امیدوارم فردا اینو یادم بره، نه اینکه یادم رفت، اینجوری بودم امیدوارم فردا اینو یادم بره، نمیخوام اصلا تو ذهنم جا بگیره. بلک میرر به خاطر اینکه انقدر حساب انقدر یک سری جاها بده که اون بد بودنه رو
باید یادم بمونه و بدونم چرا هر جای دیگه این فرمول رو دیدم بگم که ولم کن بس دیگه نمیخوام. مخصوصا که 2-3 سیزن من دیدم اینجوری هم که بابا تو اون فرمولی که در آوردی، تو اون کاری که کردی اصلا هر اپیزود رو میتونم ایده هاشو بگم چرا بده، بگم چرا بازیگرا بد بودن، بگم چرا ایده بد بود. پس میدونید فراموش نشدنی، از اون فراموش نشدنیه که کاش فراموشه. میشین ایمپاسیبل و اولا که به خاطر این خانوم به مرسی که اومدی و مرسی که کوالیتی هی میاد پایینتر با اینکه دارم میذارم حداقل 360 سالی همونم لود نمیکنه. و تام کروز، واقعا تام کروز یه جوریه که فیلمو نگاه کنی میتونه واقعا واسه یه سری جا کاری کنه. یک سری جاها واقعا اکشن های خوبی داره، یه سری سکانس ها داره که تو همه جوره یادت بمونه. ولی در نهایت راجع به فیلمم صحبت کردم 2-3 تا کلا چیز نهایتا یادتون میونه، ولی یادتون میونه ریکن مورتی آن آدر هند نهایتا 2 تا اپیزود هست که از اون فراموش نشدنی های به شکل بلک میرر. خب یعنی فراموش نمی‌کنی هیچ وقت، چون اینجوری که این خیلی وای یه اپیزودم واقعا خوبه. جدای از اون کلا اینجا من هر جوری شده باید بدم به ریک اند مورتی، چون ممکنه سالهای بعد ریک اند مورتی اصلا نبینم یا اگه ببینم یادم بره اینا وارد بهش بدم، در ازای سیزن‌های قبلی و بعدی که قراره یک سری اپیزود کامل فراموشن. من میدم به ریک اند مورتی. تازه ریک اند مورتی به عنوان انیمیشنی که من دوست داشتم، من هیچ وقت فازی نشم که ریک اند مورتی، هرچند فلسفه زندگی مثلا که ریک اند مورتی ویدیوشو دارم، اون از ریک اند مورتی نیست، اون از جاهای دیگه میاد که من قولش میرم مثلا ریک اند مورتی. ولی حالا جدا از اینکه اون ویدیو چقدر کرینج و اینم رو لوپ و میتونید مثل اینا عذاب بکشید، من ریک اند مورتی یه مدتی این شکلی بودم که مثلا میشستم یه چنلی بود، بچه بودم مثلا اونقدر یوتیوب و اینا حالیم نبود که برم تو یوتیوب مثلا تئوری اینا پیدا کنم، همه رفرنس رو فریم به فریم، یعنی هر چی بود میذاشت، همه تئوریا رو میذاشت، هر چی بود میگفت آقا احتمالیه. و اون چنل خیلی چد بود، یعنی خیلی واقعا دمشون گرم، به خاطر اینکه تعصبی نبودن، به خاطر اینکه اینجوری نبودن که وای اثر شاهکاره. مثلا میمد احتمال میداد، میگفتش اینجا 6 تا تئوریه، ما این 6 تا تئوری رو مثلا داریم، تئوری 1، تئوری 2، تئوری 3، تئوری 4، تئوری 6، احتمال 1، احتمال 2، احتمال 3، احتمال 4، و در نهایت چیزی ثابت نمیشه این حرفا. یعنی چنلی بود که از من یک اوریج ریک اند مورتی فن نساخت و خوشحالم بابت این قضیه، ولی مثلا همچین چیزی الان واقعا هیچ اهمیتی بهش نمیدم و اصلا یادم هم نیست. اپیزود خوباشو یادم مونده، بقیه‌اش کاملا شوته و واقعا حیفه به نظرم. و ریک اند مورتی هم چیزا کلا از این اثرایی هستش که کامیونیتی رو تقسیم میکنه، حتی کل فصلی در نظر بگیریم با اون مسیری که طی میکنه نظرهای متفاوتی راجع به چیزهای متفاوتی سر ریک اند مورتی میشه داد. ولی من اینجا آورده میدم به ریک اند مورتی و بریم سراغ کاتگوری بعدی. خیلی جالبه، واسه جفت چیزایی که می‌خواستم فوتیج پیدا نکردم، برای همین جفتش یه چیز دیگه میذارم. رابرت ایگرز، اونم استروبوی. کاتگوریش یه ذره گیج بودم، از اون چیزا بودم که ای وای بر من اونقدر تو کامیونیتی نیستم که واقعا اکچوالی مطمئن شم که مثلا چقدر این اثر الیتیس داره یا مثلا گیت کیپ میکنن. هدفم هست همچین چیزی داشته باشم. الان فعلا به این عنوان در نظر بگیرید که آقا سراغ این اثرها برید و باورم نمیشه که چطور مثلا این اثرها ازشون اینقدر بد تعریف میشه، یا یک سری طرفداری که من دیدم شدیداً مثلا اینجوریان که نه اون بهتره یکی دیگه نیاد نگاه کنه، این اثر ما خیلی خوبه، نه اون کسی که میاد ایراد میگیره از اثر آتاکسی میاد میگه خشک فلانه حالیش نمیشه، ما با یه چیز در حد شکسپیر لول استوری مثلا طرفیم و این حرفا. که آقا اذیت نکنید خودتونو. خیلی راحت بخوام یه چیزی رو حذف کنم آتاکسی رو حذف میکنم، به خاطر اینکه اون کسایی که مثلا این ژانر رو دوست دارن هم راحت میذارنش پایین، اما همون به واسطه که راحت میذارنش پایین من آوردمش اینجا و بگم که چیزی هستش که بیارزه یا یه دور سراغش برید و یه بار نگاه کنید ردشید برید. فیلم مادری که تکلیفش مشخصه، از اون چیزایی که باید ببینید، نه تنها از اون فیلم لذت ببرید، چون لذت نمیبرید دقیقاً میره اون پایین. باز آوردمش بالا. جدا از اون خیلی اثر ساب کانتکستوال خوبیه و متافوریکال میتونم بگم، نمیدونم، خیلی اثر متافوریکال اوکیه. اما چیزی که از همه جدیدتره اونقدر بهش توجه نشده حس میکنم این حرفا و حس میکنم گزینه اول باشه که انتخاب کنم که برید ببینید. پلوتو اپیزود 1 من اینو قراره انقدر تعریف کنم دهنتون سرویس شه دیگه. اپیزود 1 نیم ساعت دوم همونو من استفاده میکنم و میگم آقا بیا اینو ببین اصلا چجوری اثر همون اپیزود 1 رو شما ببین
همون اپیزود. به خاطر اینم اینقدر دارم اونو مثال میزنم چون میدونی اپیزود 1 دیگه اونو ببینی و بعد ادامه ندی واقعا مربوط به ایران بچه‌ها، مربوط به سیاست، مربوط به جنگ. مامان جاست واشید. ببخشید که آخرش اون پیامو داشت، عذر میخوایم، دفعه بعد با پیام اتک آن تایتن میریم جلو. همین واقعا اونقدر صحبتی راجع به این کاتگوری ندارم، مخصوصا که میگم یک سری جا واسه خودم من مبهمه یا اینجوری هم که چندین بار فکر کردم اینو حذف کنم یا حذف نکنم. به چند تا بچه‌ها فرستادم اینطوری بودن که اوکی حالا یکم هم حرف زدی برای همین گذاشتم، ولی حالا ببینم چی میشه، ببینم چجوری میتونم بهتر هندلشون کنم. شاید همون اسم رو عوض کنم یا اون معیاره رو درست بچینم، خیلی بهتر در حرف بیشتری گفته باشم واسه زدن مشخصا. پس فعلا بریم سراغ کاتگوری بعدی حالا تا ببینیم چیکار می‌کنیم. برای بس ژانر بلندینگ اکسپریمنتال کلا دنبال اثرایی بودم که یه چیز متفاوتی رو امتحان میکنن، یه چند تا چیزو با هم ترکیب میکنن، چه بدونم تروپ میشکنن برای تو، یه اثر متفاوتی ان طی اون سالهای متوالی که حالا مثلا اثرهای مشابه اومده یا اصلا اثر این شکلی نیومده، چیزهای درستی رو با هم ترکیب میکنن و کنار هم قرار میدن که ایده درستی در میاد. مثلا میگم همین ایده زامبی در کنار اون کمدی که این انیمه داره و ژاپن چه بدونم هم اون باحال در اومده، هم میاد آرت دایرکتور اینطوری میکنه که آقا من میخوام خون توی این اثر به جای اون رنگ بورینگ و خشک صرفا قرمز یا حالا چقدر زور بزنم اونو خوشگل در بیارم، انواع اقسام رنگو بهش بدم و تو اثر رو که داری میبینی دیفالت از اون خشونتش که کم میکنه هیچ هر زامبی که میکشی تو بیشتر لذت میبری، چون اینجوری که ببینی چه رنگی این ور اون ور پاچینه میشه. مثلا اون خیلی چیز مثلا Everything Everywhere All At Once ترکیب اون کمدیه با چه بدونم با اون فایته یا حالا یک سری چیزهای دیگه، چینسامن ترکیب اون سینما با انیمه و کدوم از اینا مثلا میتونه بهتر باشه توی این قضیه، یا مثلا چیزی بودش که وقتی میبینم در جا اون تفاوت رو حس کنم. خب حتما هدفی نیستش که توی اون ژان بلندینگ یا اون اکسپریمنتال خیلی خوب بوده باشه، توی اون تفاوت اون پاپ اوت کردنه در جا خودش از بقیه فاصله میگیره نسبت به کاری که داره میکنه، حالا چه به کمک اون ترکیب ژانر باشه چه به کمک اینکه یه اثر اکسپریمنتاله باز از اونایی که سخته. پس یکی میگم چرا حذف میکنم. به این زامبی سر به خاطر این حذف میکنم که کلا به عنوان یه پکیج اون بار اول خیلی شاید لذت بخش باشه، ولی همون موقع بار دوم نگاه کنی واقعا به نظر من خیلی سری میخوابه. اون چیزایی که مثلا داره و اون همون بار اولی که داره تفاوت میده، جذابیت میده، بار دوم صرفا تو اینجوری که اوکی تو اون چیز متفاوتی که ترکیب کردی بار اول مثلا من دارم اینم لذت میده، ولی بعد از اون انقدر خوشگل و تمیز در نیوردی که من بیام دوباره نگاه کنم و لذت ببرم. از اون اثرا نیستش که بگم اوکی این اثر جریان ساز مثلا یک چیزی بود ولی مثلا خودش هم خوبه، یعنی 50 سال بعد میایم نگاه میکنی اینجوری که فاز یک سری چیزای دیگه که اومدن کار تو رو انجام بدن مثلا تو بهتری. خب حس میکنم اثرهای دیگه بیان که بتونن مثلا کاری که این کرده رو بهتر انجام بدن. Everything Everywhere All At Once یا اگه جلوتر بخوام اشاره کنم میگم EEAAO به خاطر اینکه حس کنم سریع‌تره. اینو چرا حذف میکنم؟ چینسا منم به نظر من تکرارش باز چیز سختی نیست، شدنیه و قطعا آدم‌های بیشتری میان که از همون خود چینسا من الهام بگیرن یا بیشتر به واسطه موفقیت چینسا من به کلهشون برسه که این سینما رو انیمه رو ترکیب کنن، یه سری حرکتایی بزنن که توی اون چکلیست اوریج فلان انیمه ها جا نگیره. ولی دیویلمن یک چیزی که حس میکنم تکرارش کلا اصلا نشدنیه، حس نمیکنم یک اثر این شکلی اونم در حالتی که الان کامیونیتی خودش رو فرم داده دوباره بتونه بیاد بیرون، از بس که در جا بخوان کنسل کنن و 1000 تا حرف متفاوت بزنن. حتی اگه اینا رو در نظر نگیریمم باز اثر متفاوتیه که یک جوری تو ذهنتون حک میشه و راجبه یک سری چیزهایی به کمک دیویلمن فکر میکنید و از اون چیزهایی که کلا وقتی میبینیدش این ور و اون ور یک سری اثرها رو تجربه کنید میتونید رفرنس بزنید تو ذهنتون به دیویلمن، که باعث میشه اینجا بخوام بگم آقا من اون امتیازمو به دیویلمن میدم. مخصوصا که اون موقع که اومد اگه اشتباه نکنم مطمئن نیستم جزو اون اثرایی بود که به خاطر آرت استایلش خیلی مورد نقد قرار گرفت که نه این اشتباه، نه این کارو نباید میکرد، یه چیز متفاوتی امتحان کرده بود توی اون اسکیل که باعث شده بود مخاطبا اول
واکنش بدی نشون بدن، در صورتی که واقعا آرت چیز خوبیه. تو مثلا یه اثر مشابه این بخوای پیدا کنی خیلی کمه، خیلی تو بازار کمه که بری یه اثر کامل چه به عنوان پکیج بشه، چه فقط آرت استایل باشه، چه مثلا نظر تماتیکلی باشه. و حس میکنم باید بدم به دویلمن دلیل خاص دیگه ای ندارم. سر بعضیاشون شاید 10 دقیقه 20 دقیقه 30 دقیقه دلیل داشته باشم توضیح بدم، سر بعضیاشون اینجوریام که حس میکنم آقا دویلمن اینجا میتونه اونقدر چیز باشه و مثلا نیاز به توضیح بیشتری نیست و چه بدونم نیازی نیست اونقدر سخت بگیرم بگم حالا حتما واسه هر کدوم باید کلی چیز کنم، فکر کنم، وقت بذارم این حرفا. بریم سراغ کاتگوری بعدی. یه چیز بامزه بهتون بگم از زامبسد نویسندش انگار یه جوری بوده که واقعا عشق فیلم‌های زامبی داشته و یه سری چیزا رو دیده و توجه کرده این جوری بوده که اینا چرا اینطوری نیست، چرا همین چیزی به ذهنشون نرسیده و دقیقاً همونو آورده تو اثر خودش. مثلا اون لباس کوسه و چه بدونم یه سری چیزای دیگه باحال بودن. اگه اثرهای زامبی محور زیاد دیدید یک بار رو حتما میارزه واقعا سراغ اثر برید. بدم رفتم 5 دقیقه استراحت کنم، 50 دقیقه گذشت. اینطوری دیدم که نفسه بالا نمیاد ولی بعد ادامه‌شو بریم. برای بس هارت وارمینگ سین کلا چیزی مد نظرم بودش که اون لحظه‌ای که دارم اون اثر رو میبینم اون قلبم بیشترین واکنش نشون بده. می‌دونی چی میگم؟ این مدل نباشه که یاد یک سری خاطره، تجربه یا چیزهای مختلف بیفتم که باعث شه واکنش احساسی نشون بدم، بغض کنم، ناراحت شم، عصبی شم. می‌دونی چی میگم؟ مثلا به خاطر همین کیپ یور هندز اف آیزاکین درجا میتونه حذف شه، به خاطر اینکه هر چقدر قشنگ بود اون چیزا دائما تو ذهنم میمد که کمک میکرد اون خفم کنه بغضه. ونگوک هم کم تو همون مایه ها یه ذره متفاوت بیشتر لاسافاز میمونه و بل لاسافاز فقط یه اپیزود واسه من این شکلی بود و اون یه اپیزود مثلا این شکلی بود که واقعا میدونید دقیقاً مثلا میگم ما کیپ یور هندز اف آیزاکین یا چردن ونگوک میتونم تعریف کنم چرا مثلا چیز شده، چرا اون حس رو گرفتم، از کجا میاد، از چه تجربه‌ای میاد. واسه لاسافاز و بل انگار میتونستم حدس بزنم ولی مطمئن نبودم حتما باشه. این متوجه میشه فقط مخصوصا واسه منم که من آدمی هستم که من نمیگم آدم سنگدلی هستم، اینو قبلا جای مختلفی گفتم. اتفاقا خودم آدم احساسی میدونم وقتی یک سری جاها میبینم یه سری آدمو خیلی حرف تند و چیزی میزنن اینجوری میگه داداش من HSP ام، من از این لیبل زدن خوشم نمیاد ولی میگم HSP ام که قال قضیه رو بکنم من اذیت میشم. ولی هنوزم که هنوزه مثلا اکثر اثرایی که تجربه میکنم اون شکلی نمیتونن از من احساسای از یه درصدی بالاتر بگیرن و من اینجا باید آپشنم بدم به بل، به خاطر اینکه مثلا لاسافاز میگم فقط من اون یه اپیزود رو میتونم تجربه کنم و مثلا احتمالاً شاید دوباره بتونم حسو بگیرم. بل من هر بار دوباره رفتم سراغش تعریف کردنش هم میام سخته. در این همین الان که دارم صحبتش میکنم دوست دارم موزیکش مثلا دوباره گوش بدم، یه ذره اون حسشو بگیرم، باهاش همخونی کنم، ولی نمیخوام چون الان باید ویدیو رکورد کنم. و بریم سراغ کاتگوری بعدی. الانم یه ذره ناراحتم، 1 ساعت استراحت کردم چون اینجوری هم که وای من واسه 6 صبح تا 12 ظهر گرفتم و الان 20 دقیقه دیگه میشه 12 ظهر بخوام نت مخابرات وصل کنم. از نظر پولی یکی میشن ولی از نظر قطع و وصلی مخابرات انقدر قطع و وصل میشه دهن آدمو سرویس میکنه. من این چه دغدغه‌ایه، این چه مسخره بازیه. مثلا ما باید توی کشور داشته باشیم، مهم نیست. بس هوک بس هوک تعریفش چیه؟ هوک میکنه شما رو، میگیره و تا اونجا که میتونه نگه میداره. اینکه فقط اپیزود اول بگیره بعد زود ولت کنه جواب نیست. بابت همین مسئله بخوام سریع چیزی رو حذف کنم، او مای گاد گزینه‌ها رو نگاه کنید. ای وای، بر حسب این انتخاب میکنم که کدوم راحت‌تر یک سری جاها میتونستی از اون ایمرسیو بودن در بیای. حس کنم اینطوری بتونم یه گزینه رو حذف کنم راحت‌تر باشه. اول دبر، بعد رشامون، بعد اسپایدرمن مایلز مورالز و خب مشخصا اگه این ستا رو دارم میگم انتخابم پلوتوه. من میگم آقا این اثر یه هوک فوق‌العاده‌ای داشت که اصلا میگم فقط پلوتو بود که توی این چند وقت تونسته بود یه کاری با من بکنه که برگرد بگه مثلا پلوتو چیه، پلوتو اینه. من اینجا باشه بعد بگه نه این نبود درست اینه، بعد هی زاویه رو جابجا کنه، هر کاری میکنه من باش حال کنم، بخوام تمام اون نقطه‌ها رو کنار هم قرار بدم. حتی با اینکه مثلا استروبوی قبلا تجربه کردم و حدودی میدونم قراره مثلا چی بشه، ببینم دقیقاً همون اتفاق میفته، چطوری این کارو انجام میده، چطوری اون تفاوت رو میده و من خیلی خوب دنبالش کردم، خیلی ازش لذت بردم و به نظرم حقشه که اینجا برنده بشه و چرا که نه. صحبت بیشتر نمیمونه و میتونیم بریم سراغ کاتگوری بعدی. این کاتگوری بست آیتم اکویپمنت وپن چیه؟ من این کاتگوری رو توی اشک گیم آواردز داشتم و اینطوری بودم که ببین کاراکترهای مختلف یه آیتمی دارن، یه وپنی دارن، یه اکویپمنتی دارن که اون امضای اون کاراکتر میشه، اون بدجور تو ذهنت میمونه. مثلا رد دو کلاه آرتور مورگان. خب
یا گاد آف وار مثلا بلید آف کیاس، مثلا بحث زلدا که میشه اولین چیزی که میاد تو ذهنم شیلشه، جز اون چیز دیگه تو ذهنم نمیاد. مثلا اینجوری نیستم که اون شمشیرش چقدر چیزه، میتونه یه لباس باشه، یه مثلا گوشواره به خصوص باشه. مثلا دیمن اسلیر اولین چیزی که مثلا میاد تو ذهنم یا اون تکنیک نفس است یا اینجوری هم که اون گوشواره‌های تانجیرو. توی این کاتگوری نه اینکه به دیمن اسلیر فکر کنم جب که گوشواره‌های تانجیرو. و چقدر اون آیتم اکیوپمنت وپن یونیکه. مثلا میگم فریرن خیلی خوب ارزش میده مثلا به چوب فرن، حس نمیدونم چون حس می‌کنم دارم اشتباه میگم، شاید یادم رفته، ولی مثلا اونقدر چیز یونیک هم نیست دیگه. ابر جادوگر چوب میدونید. ولی از اون طرف مثلا میگم اوکی گاتس مثلا چی داره؟ یا شمشیر داره دیگه، ولی شمشیر رو چیکار کرده باشه و چه داستانی باشه، تئوری خودشو داره، داستان خودشو داره، اسرار خودشو داره. و جدای از اون کلا به عنوان مجموعه آیتم اکیوپمنت وپن هایی که توی اون اثر هست در نظر بگیریم، یا اون چیزایی که من بیشتر دوست داشتم، اتاک آن تایتان از همش خیلی راحت تر حذف میشه، به خاطر اینکه مثلا چند تا چیز یونیک و به خصوص داره که ببینید درجا ذهنت بگه اتاک آن تایتان. ولی اون بزرگترین چیزی که من باش حال میکنم آورده توی اثر خودش اودیم گیره. و جدای از اون چیزی نیستش که بخوام چیز کنم، میمونه بین فاینال فانتزی 7 و برزرک که وای دردیسیشه. خب ببینم لباس و اینا رو میشه مثلا در نظر گرفت یا نه، مثلا از اون نوع هم کمک بگیرم. حس میکنم فکر میکنم اینجا فاینال فانتزی 7 آپشن ولیدی باشه، چون حس میکنم اگه برزرکو بخوام حساب کنم معیارمو یه ذره باید بیشتر میکردم، یک سری چیزا رو اضافه میکردم. حس میکنم فاینال فانتزی 7 آپشن ولیدی تری باشه. من چون دارم چیز میکنم بریم به کاتگوری بعدی. چرا اینجا درجا زامبی صد قرار نمیره؟ بذارید بگم. ببینید الان مثلا میگم زامبی صد کمدیه، یه کمدیه که اتفاقا من میتونم بهش بخندم. بار اول خندیدم یه سجا پاره میشدم از خنده، اینجوری ویز نوع خنده، اون نوع لبخنده رو من نبودم و نمیتونستم تکرارش کنم، یا حتی تکرارش اونقدر واسم جذابه نمیشه. صرفا خوشحال بودم که حالا مثلا میتونه اون لبخنده رو ازم بکشه بیرون. ولی مثلا میگم اون کمدیش یه جوری بود که در جا میخوابید، یعنی مثلا بهش فکر میکنم مثلا اینجوری هم که چرا با هم چیز خندیدم، یه گوزید صرفا و من پاره شدم از خنده. مثلا چرا بعد هم چیزی خندیدم. هر کدوم اینا رو متاسفانه باید توضیح بدم. اورینگ ایوریویر آل ادوانس تقریبا یک چیزی مثل زامستد، ولی حداقل نوع خندش چیزیه که مثلا من میگم آقا تو اگه یادت بره خب مثلا دوباره بری اثر رو تجربه کنی، دوباره میخندی و دوباره حال میکنی. نه حالا کلش مثلا یک سری جاشو زامستد یه جوریه که مثلا شاید اصلا دوباره نتونه بخندونت، یعنی مثلا جزء اون چیزا حساب میشه. دبر نوع خندش رو من دوست دارم خب، ولی یه سختی هم باید باهاش تحمل کنم دیگه. اون لافینگ تور د پین و اینا چیزا. پیمنت میهم هم دوباره از اون چیزایی که تو شاید اونجوری نخندی، قهقه نزنی، لبخند بزنی، یا حالا مثلا میخندی هم خنده های خوشگذرونی طوری باشه که اوکی بودم باش. مثلا که با بچه‌ها دیدیم خیلی تاثیر داشت و خیلی بیشتر خوش گذشت، و اون خوش گذشتن و خندیدن با بچه‌ها که با هم میخندیدی به هم میگیم آجی منگر گذاشت وای فلان بیسا رو بودم حسشو. ولی اون لبخند دائمی و حس خوبی که همزمان کنارش ایریرن میتونست برای من ایجاد کنه، یه کاری میکرد، یک روحی توش داشت، یه قشنگی توش داشت، خیلی مینیمال، خیلی یه اتفاقی خیلی کوچیکی میافتاد من یه لبخندی میزدم بهش، مثلا نگاه میکنم یه لبخندی میزنم، کارگر یه چیزی میگه یه لبخندی میزنم. اینقدر خوب تونسته من چیز کنم. ببین هر کدوم از این اثرا نیاز دارن یک سری نقطه های کلیدیشون رو من تجربه کنن. کلا فکر کنم خیلی کلماتو بد بیان کردم ولی مغزم داره میگوزه، ولی اب نره. نیاز دارن که مثلا تو یه حالت خاصی اونو تجربه کنم، یا چه بدونم میدونید توی یه حالی باشم. گیرینن چون کلا اون حس خوبه رو میاره، تو اصلا میری توش اون لبخنده، اون حسه رو من حسم شدید و من اینجا راحت میرم به فریرن دیگه. یه جوری شده بود کاراکتره اینجوری لپشو جمع کنم وای خدا چیز احمقانه ای بود کاملا. مثلا فیرن برای بار صدم میرفت تو چست، من اینجوری بودم که اینایی که با من دیده میدونه چی میگم، چه نشست با من دید و این حرف برادر
اینجوری بود، قشنگ کاملا اینجوری بود. یه جا انقدر پایین اومد که اون حس از من بگیره و من با اون کاراکترها که وقت میگذرونم نتونم باهاشون لبخند بزنم یا حس خوبی داشته باشم. میگم فریرن همینجوری میره یه ارتش از چیزا رو میکشه و من با جنوسایدش اینجوری اوکی یعنی I'm happy. همین از این کاتگوریایی بود که حالا میام شاید زیاد صحبت نکردم ولی واسه مهمه. و بریم سراغ کاتگوری بعدی. وای رکورد هاز بود. بریم سراغ بس میدن. ببین دونو که من درجه حذف میکنم. مثلا تیموتی کلا میدن محبوبم نیست، صرفا به خاطر این گذاشتم که تیموتی چالا این بحث حول محورش مثلا بامزه است. جدای از اون فیلم دیگه ای نبود که بذارم، ولی تو پرکنی هم نذاشتم. یعنی کلا تیموتی میتونه، به نظرم پتانسیل رو داره. میتونیم یه گروه بزنیم و فکر کنیم که چطوری میتونیم بهترین میدن فمبوی و همچین کاراکتری رو از توش در بیاریم. البته این کاتگوری میدن هم توضیح بدم، جنسیت مهم نیست، کلا کاراکتری که میدن تنش کنه بیاد به عنوان میدن توی خونتون کار کنه چه بدونم و لذتشو ببری دیگه. کاراکتر فریرن هم که فریرن ساما کلا با عنوان میدن نمیخوام باشه، کاراکتری هستش که بخوام باهاش زندگی کنم. البته بقیه کاراکترها لباس میدن و کار دیگه البته سن قانونی بعد سن قانونی بقیه کاراکترها رو هم میتونیم حالا. ولی میدین محبوب من کلاود، اسمش میاد قلبم یه جوری میشه. گوگولی مگولی، رواز نامبر وان، سولجر نامبر وان، ساکت، مهربون، زیبا، با کمالات. تا صبح میتونم تعریف کنم و خیلی یه جوریه دیگه. نرایت هم مثلا همینجوری داری کارتو میکنی، برمیگردی نگاه میکنی می کلاود یه نگاهی میکنه اصلا میره قلبت میره، تموم شد. چی دارم میگم؟ این چه کاتگوریه خدایا من درآوردم. بیایید ویدیو رو 1 ساعت و نیم راجع به این نکنیم که چرا من کاراکتر کلاود رو دوست دارم و اینم بگم که یک تصور کلی نسبت به من ساخته نشه که او پارسا کلا از پسرای موبلوند چشم آبی مثلا خوشش میاد. یه چیزی مثل کاراکتر ازرل، ببین من از ازرل حالم به هم میخوره، خب متنفرم قیافه‌شو میبینم میخوام ولی توی اون اوریج کاراکتر هایی که اون شکلیه، یه داداش یه پسر ایبوی بگم فنبوی بگم چی بگم نمیدونم، واقعا نمیدونم، اون تیپیکال اون شکلیه مو بلوند چشم آبی، یه سری اسکیناش خوبه. اسکین هیرو آکادمیا توری که داره اون که لیگ اف لجند پلیر، من عاشق اون اسکینم، خیلی خوبه. اصلا ربطی به اوریج کاراکتر نداره که مثلا وای به خاطر اون دوستش دارم 5 تا کیو میزنی بعد موهاش سفید میشه باز میشه دراگون بال توری، یه انرژی میاد دورش، اصلا خیلی بانمکه، خیلی خوبه. یعنی کاملا انیمه دوست داشته باشی بعد سراغ اون اسکینم بری دیگه پیش تجربه از لیگ اف لجنده. بعد گیم پلیش هم دوست دارم کنم، گیم پلیش خیلی اگه جا بعد سری شد، اون سرعته و اینکه همه چی به اسکیل شات و چه بدونم با چه دقتی بود میتونی بازی کنی، اینا رو دوست داشتم. بعد کلاود هم مثلا همینطوری، خب اوریج توین که دیگه، یعنی اونقدر چیز خاصی نداره دیزاینش. مثلا بگم وای پسر من اینو میبینم جورم عجب فاک بویه، من به عنوان یه ویب حتما باید همچین کاراکتری باهاش زندگی کنم و به عنوان میدن انتخاب کنم. یه داستان فاینال فانتزی با اون هیومر، اون کاراکتری که براش چیدن، چه میدونم همین مسخره بازی که داره، مثلا اینجا همین میشن هانیبی، خب یه نمک خیلی خاصی گوگولی با مزه‌ای داشت و کاراکتر کلاود اگه اون داستان رو نداشت همینجوری اون قرمه خشک و خالیش واسه هم جذابیت به خصوصی نداشت. میگید چی میگم؟ یه چیز دیگه هم میگم که این شایعات رو من از رو خودم بردارم و این کثافت ها رو از رو خودم پاک کنم. او پارسا گریفیس هم خیلی دوست داره دیگه، به خاطر اینکه خوشگله. نه کاراکتر دیزاینش رو دوست دارم، به عنوان یه ویلن خیلی خوب در اومده، خیلی حرومزاده است، یعنی ته میسوزونه و حالت ازش به هم میخوره، متنفر میشه ازش. و خب این تنفر یه سری جاها میتونه اون پیچیدگی رو داشته باشه که مثلا یه سری جاها اون ایدئولوژیاشو مثلا بخوای گوش بدی. کلا به عنوان یک کاراکتر همینجوری دنبال کردنیه. ولی اگه مثلا بخوام بگم با گریفیس میخوام زندگی کنم یا با گاتسی، مثلا چه بدونم کدوم دوستم باشه، هر کدوم اینا قطعا گاتس رو انتخاب میکنم، کاسکا رو انتخاب میکنم. اصلا جودیو بود چی بود اونو تو برزرک انتخاب میکنم تا بخوام یکی مثل گریفیس رو انتخاب کنم. اصلا نه میدن خوبیه، نه پارتنر خوبیه، نه دوست خوبیه، هیچ چیزی نمیتونه خوب باشه. خب دلایل متفاوتی هستش که من به یک سری کاراکتر رو علاقه نشون میدم. اگه من 10 تا کاراکتر دوست داشتم که از شانس همشون توینک بودن، دلیلی بر این نمیشه که من کلا توینک میبینم جایی که
مای فیوریت کاراکتر دیگه، یادم رفتش که چیا دوست دارم و چی خوشم نمیاد. حالا از شانس یه سری داستان‌ها به این کاراکترها میچسبه واقعا و من خودم هم مثلا به عنوان نویسنده بخوام یک کاراکتری بنویسم قطعا از اپریانس کاراکترم استفاده میکنم که یک سری جاها اون مثلا اعتماد به نفس الکی بهش بدم، یک سری جاها یه زندگی نامه بهش بدم که چرا چی دارم میگم ویدیو یه چیز دیگه است. وای من باز شروع کردم. بریم کاتگوری بعدی. ما یه دونه داشتیم اوکی بهترین ها برای اونایی که فراموش میشن خیلی راحت. خب یه دونه هم قطعا هست برای اینکه فراموش نمیشن و در خاطر آدم میمونن. جدا از اینکه حالا گزینه‌هامو خودم چجوری انتخاب کردم و الان داشتم نگاه می‌کردم یه جورم که چرا مثلا یه سری چیزا رو نذاشتم، از اون طرف میفهمیدم چرا اینا رو انتخاب کردم، چون من واسه بعضیش مثلا یکی دو خط برای خودم نوشته بودم که ببین اینو برای این انتخاب کردی یادت نره، چون الان چندین روز ساخت این ویدیو داره طول میکشه و اینطوری بودم که اوکی یه چیز مثلا خیلی به خصوصی اون لحظه بزنم رسیده مثلا یادداشت کرده بودم، حالا بعضیش الان دستم داره میپره ولی معمولا چیزه نوشته بودم اینو نمیدونم چرا ننوشتم. دلایل مختلفی واسه هر کدوم دارم. مثلا ایکیرو کلا یه فیلمیه که تو از اون لایف چنجینگ هاست. خب تو اینو میبینی اینجوری که آقا تموم شد دیگه، بیشتر از این روی یک سری چیزها دست نمیذاره، پس بیشتر از این احتمالا مثلا سراغش نمیتونم برم و اونقدر چیز نیست، ولی یه لول جلوتر میره. بعد میگه امکان نداره این جلوتر نمیره دیگه و یه لول جلوتر میره و چند تا چیز مختلفو بهت نشون میده و مطرح میکنه که تو میتونی پیگیر بشی و هیچ جوری یادت نمیره، چون جوری که سورپرایزت میکنه. مثلا میگم رشامون به تو یه درسی میده که هیچ وقت یادت نمیره. یکی رو جوری تو رو سورپرایز میکنه به نحو خیلی اکسنتی که هیچ حس میکنم مثلا هیچ وقت یاد نره. البته اینو من نمیتونم الان کامل توضیح و شرح بدم به خاطر اینکه هیوی اسپویلره، به خودتون رحم کنید. و از اون طرف ومپیر هانتر دی انیمه نه کلا ومپیر هانتر دی جوریه که واقعا برای من دوباره یادآور یه سری چیزا شد، باعث شد دوباره سراغ یک سری چیزا برم که حس میکنم میدونید فراموش نشدنی باشه بین تجربه هایی که مثلا امسال داشتم و نتونم کنار بذارمش به خاطر هزار تا دلیل مختلف. ولی چیزی که امکان نداره فراموش کنم دویلمنه، به خاطر اینکه قد رو مسائل مختلف این دست میذاره به واسطه های مختلف، انقدر یک سری جاها کارشو درست انجام میده، انقدر امضاش درسته، کاراکتر دیزاینش درسته، داستانش اوکیه، چه میدونم از نظر یک سری چیزهای مختلفی که چون فکر حس میکنم کاتگوری دارم و نمیخوام بهشون الان اشاره کنم اوکیه، که میدونی فقط یه ساید مختلف نیستش که تو یادت بمونه. مثلا میگم یه سری فیلم‌ها هستن یه کار به خصوصی میکنه تو اونو هیچ وقت یادت نمیره، اون پوینتشو هیچ وقت یادت نمیره، یعنی مثلا یه سری شات‌ها رو بالاخره یادت میره، یه سری دیالوگا رو یادت میره. ومپیر هانتر دی هم مثلا انیمش میتونه تا یه حدی این مدلی باشه حتی، ولی مثلا دویلمن واسه من این مدلی بود که قشنگ فریم به فریم انگار تو ذهنم ثبت شده و فکر نمی‌کنم حالا فراموش کنم. اینم از اون انتخاب‌های سخته، یکی رو بخوام راحت تر حذف کنم ومپیر هانتر دی بین ایکیرو و دویلمن میمونه، ولی حس کنم بخوام دویلمن رو انتخاب کنم به دلایل مختلفی. من میگم آقا یک اثری خب حتی اگر کارشو درست انجام نمیده یک سری چیزا رو مطرح که میکنه و این اجازه رو به من میده من سراغ اون چیزها برم و یک دریچه‌ای رو برام باز میکنه به خیلی چیزا و میاد اون آخرش من مثلا یه توری خیلی باحالی در آوردم از این در باهام بمونه. یعنی اثر یه شکلیه که نه تنها یه چیزی من اضافه میکنه، منم یه چیزی به اون اضافه میکنم، منم 4 تا چیز از خودم در میارم و همه اینا کنار هم یادم میمونه. حس میکنم اینجا دیگه واقعا به دویلمن خیلی راحت بتونم بدم. و میریم سراغ کاتگوری بعدی. آقا مثل اینکه این قانون مورفی نمیخواد بذاره من کلا این ویدیو رو رکورد کنم به انواع و اقسام مختلف، نمیدونم دیگه واقعا چیکار کنم. چرا کات شده 1 ساعت و نیم رفتم کار کردم کمک کردم و در حالتیه که اصلا من چیز نمی کنم و نمیدونم بین کامپوزرایی که از طریق اثرایی که امسال دیدم باهاشون آشنا شدم سوسومو هیراساوا تو یه لول دیگه است. و البته اینم هستا من سوسومو هیراساوا رو چندین ساله که باهاش آشنام و با اینکه برزرک و انیمه هاشو ندیدم همه آلبوماش رو گوش دادم و کلا کارهای هیراساوا رو به بهونه‌های مختلفی دنبال کردم. درسته که آثاری مثل اوپنهایمر تو مدیوم‌های مختلف چه انیمیشن چه فیلم چه سریال چه انیمه مختلف کامپوزرهایی هستن که قدردانی میکنم ازشون و توی اون آنربل منشن ها میذارم، ولی چرا هیچ نامینی دیگه ای نذاشتم در کنار برزرک؟ گفتم من اگر 2 تا آپشن دارم 1 2، اگه یک من برزرکه 2 در حدی هستش که بخواد یک لول با برزرک فاصله داشته باشه، نه شاید من میخوام بگم برزرک انقدر بالاست 10 تا لیسته اوپنهایمر میاد 11می برای من قرار میگیره، این 10 تا خالیه. خب چون خالیه اوپنهایمر نمیاد بالا. متوجه میشی چی میگم؟
و اینم بگم اگه برزرک اینجا نبود هم، اگر انیمه برزرکی وجود نداشت هم، باز اگه مثلا امسال پاپریکا ندیده بودم، هم فکر کنم سال پیش دیدم، چون یا کلا هر موقع دیدم اهمیتی نداره، اونا رو در نظر فقط میخواستم بگیرم، هم از این مدال های افتخار توری بهش میدادم. دقیقا مثل این رکورد زدن، میدونم آقا تو یه اچیومنتی داشتی یا یه تاثیرگذاری داشتی، یه ایمپکتی داشتی که اون موقعی که اثر تو اومده نمیشده شاید همون موقع اینو متوجه شد یا به تو جایزه داد، یا اون جایزه رو اصلا ما همینجوری نمیدیم، میذاریم 10 سال بگذره، بعد 10 سال نگاه میکنیم میبینیم آقا تو مثلا میارزی که این جایزه رو بهت بدیم. این حرفایی که دارم میزنم هم انقدر گنده میکنه قضیه رو و میبره سمت ابجکتیولی که میخوام یکم بکشم عقب، به خاطر اینکه من خیلی ها رو نشنیدم و شاید اونقدر متوجه نشم که بخوام این گوهخوری رو بکنم. سوسومو هیروساوا هم از اون آدماییه که من اگه طرف من غلط بکنم دست بذارم رو اثرهای ایشون، مثلا بخوام راجبش صحبت کنم، اگه طرف چه ربطی داره بعد این کارو بکنم و هر چی زودتر بهتر. جدا از اون همون برزرک به تنهایی، من راجب آلبوم برزرک هم باید کلا چیز کنم، یه دونه ویدیو درست کنم. سوسک انقدر عجیب و غریب تا حالا ندیده بودم، انگار ترکیب با عنکبوت بود. ببین همیشه باید آرامش خودتون حفظ کنید. من همیشه داداشم سعی می‌کنه خیلی سریع بزنه، خب اصلا نمیشه، اون قدرت رو نداره. آروم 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 برو سمتش، برد بهش، بکش و لهش کن. چه صدا عجیب غریبی داره. او مای گاد، اینو شب میشیدم خواب ازم میگرفت. او مای گاد، نه تنها دستم زخم شد و پاره کردم، پرواز میکنه. در رفت مستند سوسکاش. آی دستم خیلی بد زخم شد، خیلی محکم چیز کردم، چون سرعتش خیلی بالا بود. اینو دیگه باید یه ذره سریع چیز کردم. نمیدونم، امیدوارم یهو تو چشم نره، نمیرم به کشتنم نره، سم نداشته باشه، تو تخم نذاره، سقف ریخت. آره حاجی چه جای دنجیه، دست میزنی به سقف میریزه. و من یه ذره عادت کردم به این فضا و شرایط. نمیدونم دقیقاً چقدر راجع به سوسومو هیروساوا صحبت کردم، ولی آره واقعا برزرک من بررسیشو سعی میکنم بذارم، جدای از این که نسبت بهش احساسات مشخصی رو دارم که شما نمیدید بر من مشخصه. واقعا کاری که هیروساوا میکنه برای برزرک خیلی عجیب و غریبه، خیلی جای صحبت داره و حتما در فرصت مناسب این کارو میکنیم، چرا که نه. چه برای بست اسکور چه برای بست کوت یه سری نامینی های مختلف داشتم بین 2 تا 3 تا، ولی حالا اونقدرم چیز نیست. اینطوری نیستم که اون یکی آپشنایی که داشتم قبولشون ندارم که توی این کاتگوری ها باشن، فقط اینطوری هم دقیقاً همون تعریفی که واسه بست اسکور داشتم، آقا این یکی انقدر بالاست من نمیتونم اون یکی رو کنار این قرار بدم، مثلا نمیخوام راجعش رو صحبت کنم. وینلند ساگا I have no enemies تموم شد و بحث این نیستش که مثلا چقدر کوتاهه یا چقدر بلنده، چقدر تأثیرگذاره، چقدر مهمه، چقدر ایمپکت میذاره رو زندگی من و چیزایی این شکلی. و آپشنم هیچ چیزی جز وینلند ساگا سیزن 2 I have no enemies نیست. و میریم سراغ کاتگوری بعدی. بست ریواچ کاتگوریه که شاید من هر سال نداشته باشم، ولی اینو من توی گیم هم باید میذاشم. به نظر من خیلی کاتگوری باحال بامزه‌ایه، به خاطر اینکه من طی سال راجع به تجربه‌هایی صحبت میکنم که بار اول تجربهشون کردم و تمام تلاشمو میکنم که مثلا اون چیزی که بار دوم تجربه کردم اصلا راجعش صحبت نکنم. یک سری چیزا رو که اصلا بار دومه یا حتی اصلا بار سوم تجربه کردم ولی دارم راجعش صحبت میکنم، مثلا به خاطر این بوده که شاید اون تجربه اولم خیلی بچه بودم، اون تجربه دومم اونقدر چیزی نفهمیدم، پس کنار گذاشتم. اون بار سوم جایی بوده که جورم شت اوکی با الان واقعا من راجعش صحبت کنم. من خیلی چیزای خوبی رو ریواچ کردم امسال، پرنسس مورونوکه، آرکین، هیرو. و مثلا من هیرو از اون چیزایی بوده که اینطوری بودم من اینو یه ذره باگ بودم سرش، اینجوری بودم من اینو چندین بار دیدم، 2 بار حساب کردم، مثلا اون بار اول یکم بهتری بودم ولی اونقدر متوجه نشده بودم هنوز، مثلا چه بدونم سینماتوگرافی حالیم نبود، این حالیم نبود، اون حالیم نبود، دوباره دیدم و چه فیلم خوبی دیدم. ولی کدوم از همه راحت‌تر میتونم حذف کنم؟ اتاک آن تایتان میتونم حذف کنم به خاطر اینکه لعنت به اون وضعی که شما پابلش کردید اثر رو، چه جوجو باشه، چه اتاک آن تایتان باشه، چه هر چیز دیگه ای که این شکلی تیکه تیکه شد و من یک سال کلا از انیمه اصلا زده شدم به خاطر این وضع ریلیزاشون. اینجوری بودم که نمیتونستم دنبال کنم، اینجوری بودم که من کجا دیدم، پارتاشو دانلود کردم، اپیزودا رو یه سریاشو دانلود کردم، اینطوری بودم که خب اینو دیدم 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 اینو ندیدم اینجا به بعد می‌خواستم بعدیو ببینم. اینجوری بودم که خب الان این زیرنویسش من چیکار کنم، این اصلا فارسی انگلیسیش کار ندارم، این چیکار کنم، اینا کجام
سیزن 4 فاینال پارت 1 پارت 2 نصف ورژن 1 2 چی دارم خیلی کثافت. ولی اون جایی که اون تویست عجیب رو میزنه با بابای ارن، خب ورقه برمیگرده، من نشستم اونجا رو ریواچ کردم و اون لحظه چه تجربه‌ای که من تو مانگا داشتم چه تجربه‌ای که تو انیمه داشتم اینقدر فوق‌العاده بود که حس کردم اوکیه نسبت یک سری آپشن‌های دیگه‌ای که داشتم مثلا اتک آن تایتان انتخاب کنم، مخصوصا که اونقدر بهش بها ندادم. و اگه میخواید ببینید کدوم اثر رو من چندین بار دیدم، توی اون لیستی که گذاشتم روی صفحه اونایی که X2 داره، یعنی مثلا دومین بار تجربه کردم، ممکنه اصلا 5 6 بار تجربه کرده باشم، ولی من مثلا میزنم 2 چون اینجوری هم که آقا یه بار تو ماهواره تو اورکی دیدم، یه بار این شکلی دیدم، مثلا اونها رو حساب نمیکنم. 2 مثلا من اینجوریام که آقا دیفالتشه دیگه. کدوما رو راحت‌تر هضم میکنم؟ اتک آن تایتان رو هضم میکنم. پرنسس مونونوکه عشق زندگی من یه ویدیو میدم مثل اون بیگانه و راجع به خاطرم از پرنسس مونونوکه کلا صحبت میکنم. من اینو انقدر من میدیدم خیلی دوستش دارم. فکر کنم مثلا پرنسس مونونوکه رو زدم بار دوم فکر کنم، یا اصلا نزدم ایکس اصلا جلوش چون نمیدونم چند بار دیدم. یعنی مثل رزیدنت ایول 4 که گفتم نمیدونم چند بار بازی کردم، میدونم 120 ساعت دیدم. من پرنسس مونونوکه رو میدونم چند سال باهاش زندگی کرد. آرکینم من خیلی دوست داشتم. آرکین رو اصلا نه به عنوان لیگ اف لجند فن، لیگ اف لجند نرد، لور لیگ اف لجند نمیدونم، واقعا انیمیشن فوق العاده ای بود. یعنی این حرفا رو فقط دو تا فنایی میزنن که انیمه مزخرف آشغال گرفتن و خودشون هم میدونن بده. به شدت هیرو رو یه مقدار راحت تر میتونم حذف کنم و همین الان که گفتم راحت تر عذاب وجدان گرفتم. اینطوری هم که آره بگو راحت تر. آره یعنی اگه امسال سالی بود که آرکین اومده بود، احتمالاً آرکینو توی همه کتگوریا میذاشتم و احتمالاً تو همه کتگوریا برنده میشد. بعد مثلا مونونوکه هم همینه، بعد هیرو هم همینه. اتک آن تایتان فقط اینجوری نیست، بنداز بیرون عشقله بابا. هیرو رو خیلی راحت تر میتونم بذارم کنار. بازم میگم این خیلی راحت رو میگم یه جوریه، ولی واقعا خیلی راحت تر میتونم بذارمش کنار به نسبت مونونوکه و آرکین. ببین الان تصویر پشت به من اونجا دارم هیرو رو میبینم، منظورم اینه که دارم ویژوالایزش میکنم واسه خودم و ارزشی که داره تو خیلی جاها برام بالاتر از خیلی فیلماست که تا الان راجبشون صحبت کردم. اونجوری که با عشق چه بدونم از یک سری اثر رو صحبت کردم، نمیخوام جامیکو بگم چون جامیکو من با عشق راجبش صحبت نمیکنم، با هیجان راجبش صحبت میکنم. مثلا فرق میکنه عشقی که به اون هیجان و حس اون اکشنه و اون باحالیه دارم. میگی چی میگم؟ اینجا هم اکشنای خیلی خوبی داره ولی اون نوع عشق، اون نوع لذت بردن دوست داشتن فرق میکنه. حس میکنم واقعا چیزی جز مونونوکه نتونم بدم. من حس میکنم یه چیزی مثل آرکین بتونه تکرار بشه. حتی نظر تکرار شدنه شاید هیرو رو با مونونوکه بخوام مقایسه کنم که یک چیزی مثل هیرو و مونونوکه تکرار کردنشون سخت‌تر از مثلا یه چیزی مثل آرکین. آرکین بالاخره بازم 10 سال دیگه هر چقدر بگذره و پیترون ریمیت من رو اصلا با این تعریفایی که کردم اینجوری هم چرا من اتک آن تایتان رو گذاشتم. قشنگ کاملا آپشن احمقانه‌ای به نظرم میاد. اوکیه ها مثلا چی میگن، خب تجربه شما ممکنه متفاوت باشه. اون تجربه‌ای که من با آرکین دارم مثلا تو با اتک داشتی و اون حسا، منم اتک و یه سری جا من AMV اتک درست کردم تو چنلم گذاشتم. یه فایتشو انقدر من دیدم که دیوونه شدم. فکر کنم 7-8 از مانگاام اتکه. هیچی از آرکین آیتم ندارم و ناراحتم بابت این موضوع. هیچی از مونونوکه من آیتم ندارم. آقا مونونوکه اصلا شکی ندارم. شکی دارم. یا اینجورم شک میکنم. خیلی دارم سعی میکنم 0-1 آدم نباشه، چیز نباشه. بعد اینا کنار هم بعضی موقع قرار نمیگیرن. مثلا تو چه میدونم انیمیشن رو داری با فیلم مقایسه میکنی، تاریخا رو مقایسه کن. چیزهای متفاوتی از هر کدوم یه چیز متفاوتی داره که تو بیشتر بهش علاقه نشون و جذابیت داشته باشه. و خب ولی مونونوکه میشینم ریواچ میکنم و مثل همین خره اگه یارو من داشت میکشید اینجوری میگم میخوام دوباره آرکین ببینم. با لذت میشینم آرکین رو دوباره میبینم، با لذت میشینم دوباره هیرو رو میبینم. مثل یک مجنون مونونوکه یا هر کدوم اینا رو میبینم. به جز اتک. یعنی مخصوصا از یه جایی به بعد که کلا دیگه واسم اون شکلی نیست. ولی خب ریواچ خیلی خوب بود. یعنی توی این کاتگوری واقعا حقشه و ریواچی بود که من حال کردم دوباره نگاه کردم. یه سری چیزا اینطوری بودم که میتونستم نگاه نکنم و اون کاتگوری رو هم در نظر گرفتم. انیمه، انیمیشن، سریال، فیلم. این شکلی سعی کردم انتخاب کردم. میدونم سر سریال یه ذره دارم میپیچونم، مثلا آرکین داداش اونم چیز دیگه. ولی اگه مثلا فیلم میخواستم بیشتر بذارم، آقا من مدمکس هم دوباره دیدم.
و مدمکس اون سالی که اومده بود من دیدم خیلی حال کردم ولی متوجه نشده بودم که چه اکشنی دارم میبینم، چه چیز فوق‌العاده‌ای دارم. و من مدمکس هم امسال ریواچ کردم، خیلی سال اوکی بود، من خیلی حال کردم با این ریواچ کردن یه سری اثرا. و اگه عادتی مثل من داشتید یا از خود من یاد گرفتید که نه من نباید دوبار چیزها رو نگاه کنم، گوه خوردی، غلط کردی، قطعا راه تو اشتباهه، به جهنم که تصمیمت نیست. آره من بهت میگم برو ریواچ کن، برو یک سری اثرا رو ریواچ کن، چیزایی که دوست داری و باهاشون زندگی کن. اکچولی میتونیم یه حرکتی بزنیم. ناراحتم. اوکی، ریواچ ولیو چیه؟ اسمش چیه؟ مشخصه. چیزایی که من امسال تجربه کردم و ارزش این رو دارن که دوباره تجربه بشن. قطعاً رشومون من انتخاب میکنم، به خاطر اینکه ببینید ویلند ساگا تو میتونی اون تجربه رو مثلا 2-3 بار سراغش بری و لذت ببری از چیزهای مختلف، حتی میتونی چند سال یک بار یا چند مدت یک بار کلا سراغش بری، ولی حس میکنم یک سری جاها رو مثلا جوری نباشه که چی میگم دسترس پذیری اون که چقدر راحت میتونی بری سراغش و ریواچش کنی. مثلا میگم من میدونم که اگه یه فاصله زیادی باشه هر بار که میرم سراغش فریم به فریم نگاه میکنم و تک تک دیالوگا و اتفاقی که داره میفته و جوری که داره چیزها رو میچینه تا به سیزن 2 برسه لذت میبرم. سیزن 2 هم با اون پیسینگ و اتفاقی که میفته لذت میبرم تا باز برسه به اون اوجش. ولی خب یک سری جا اون داون ساید خودشو داره. از اون طرف توی اون ساید سامورای ایکس تراست اند بیتریال رو داریم. همین الان نگاه میکنم دلم میخواد دوباره ببینم. خیلی انیمه درستی بود. تکرار و اهمیت تجربه اثر رشومون و اینکه ما آدم‌ها متاسفانه حالا خیلی چیزا داریم یاد میگیریم، باز یادمون میره و باز باید یادآوری کنیم هر از گاهی برای خودمون، چه اون باشه چه اینکه دوباره من این فیلمو ببینم و لذت ببرم از شکلی که اصلا این آدم دوربین کجا میذاره، کی از کجا میاد توی مثلا قاب، چه جوری اون داستانه روایت میشه، چه جوری بازم چیز نمیکنه میزنه یه را دیگه فلان. ببینید فیلمو متوجه میشید. اینجا حس میکنم بهترین آپشن هم باشه، نه اینکه آپشن دیگه‌مو مثلا راحت کنار میذارم و تنها چیزی که راحت تر کنار بذارم احتمالاً یکم سامورای ایکس. کامان فقط بریم سراغ کاتگوری بعدی که شاید باورتون نشه من تا الان 4 ساعت فقط رکورد کردم و 5-6 ساعت فکر کنم گذشته، به خاطر اینکه هی اتفاقای مختلف داره میفته. نمیتونم دیگه حرف بزنم، دیگه نمیتونم حرف بزنم، داره مغزم از دست میدم. شاید ببینم چند تا مونده مثلا بقیه‌شو بذارم فردا، نه میتونم تمامش کنم. اوکی، بست کاپل بست شیپ. جوجو رو خیلی راحت میتونم حذف کنم. جولین خیلی دوست داشتنیه، کاش زنم بود. هیچ فکر نمی‌کردم اصلا این شکلی بگم، ولی کاپلی نیستن که از اون کاپل بودنشون لذت ببرم. یعنی آناسوی بود اسمش حتی به ذهنم نمونده، اصلا کاری نمیکنه که من بخوام، میدونید اصلا. از اون طرفم شدید معدم داره اذیت میکنه، یه مقدارم اون داره چیز میکنه. برای مارو و کیوکو کلا خیلی کمیستری خوبی داشتن، اصلا می‌خواستم کاتگوری کمیستری داشته باشم حتما این دوتا رو میذاشتم. مارو کلا خیلی پسر شیرینی بود که به نظرم میتونستی بهش اعتماد کنی تا این آدم کنارش باشه و نمیتونستی اینا رو جدا از هم تصور کنی. و این کاتگوری رو شاید من یه چیز دیگه هم بهش اضافه کنم، حس می‌کنم خیلی کار خوبی بکنم، یا شاید یکی دیگه درست کنم. الان به ذهنم رسید بست فرندشیپ، یعنی مثلا کاپل هیچی، شیپ هیچی، اینا این دوتا دوست خوبی ان برای هم. خب تو لذت میبری از اینکه اینا کنار همن، تو میخوای که اینا کنار هم باشن، نمیخوای اینا از هم جداشن. تو اون لحظه‌ای که مثلا یکی از کاراکترها به کمک نیاز داره خدا میکنی که مثلا اون یکی بیاد کمکی این بکنه و کسی دیگه به ذهنت نمیرسه، فقط اینجوری که خواهش میکنم. من اون رابطه جفتشون دوست داشتم، اون کمدیش به نظرم به اندازه بود، اون عشق به اندازه بود که آقا تو این چیزی که هستی من الان اینو دوست دارم، من میخوام بهش ابراز علاقه کنم. ولی بهترین کاپل و بهترین شیپ این سری از این چیزا واسه من یه جوریه، معیارهای مشخصی ندارم، چون اولین بار یک سری چیزا رو برای خودم دارم امتحان میکنم و فکر میکنم که به این که بهترین شیپ مورد علاقم کیه و چیه. بهترین من فریرن با هیمل، به خاطر اینکه کمدی وحشتناکی پشتش داره، منو سینا پاره میشه از خنده. اینجوری که بابا حرام زاده. مثلا ببین اصلا خلاصه داستانش اینه، فریرن اصلا متوجه ارزش زندگی مثلا یا جون اون آدما نمیشه. بعد این با یه گروهی میرن سفر، ما این سفر رو به اون شکل نمیبینیم، تیکه تیکه میبینیم. این سفر تموم شده، نه از هم فاصله گرفته. بعد این پسره میمیره و بعد میمیره فریرن سر قبرش اینه که من اینو دوست داشتم که، و من اینجوری هم که الان فهمیدی.
همین. یعنی من اینجوری هم اون موقع که اون بدبخت داشت ابراز علاقه میکرد، این همه کار داشت وسط میکرد، گل بهت داد، حلقه بهت داد، حلقه رو برداشت انداخته همینجوری تو باکس، اینجوری خب یه وسیله دیگه الان که مرده اینجوری بخوام بگم بخاطر اینکه دارم انتخاب میکنم. اولا که خیلی عجیب غریب بود، حالا یه تلخی خاصی هم توش داشت، یه ارزشی داشت، به نظر من یه درسی رو یاد میده، یه کمدی هم داشت که حالا من میخندیدم و لذت میبردم. یه چیزی مثل جولین جوجو کلا اونقدر مثلا چیز نبود، خود کاراکتر جولین من انقدر دوست دارم، مثل کاپل چیزی نیستن، یا یه چیزی مثل هیونلی دیلوژن بهترش رو یا مشابهش رو احتمالاً بتونم پیدا کنم، ولی فریرن انقدر اون تفاوت رو داشت توی این قضیه. واقعا نردون فرین قوزک پام شکسته اون مدلی که در آورده بود فریرن، کلا اون ارتباط کاراکترها بین هم رو من خیلی دوست داشتم، کاملا منم باشون هم‌مسیر شده بودم، خیلی واسم لذت بخش بود. همین تعریف ها رو شاید تو همون لول از هیونلی دیلوژن هم بکنم، اونم خیلی دوست داشتنی بود، ولی توی این کاپل هولش میدم سمت فریرن. اگه فریرن نبود خب قطعا هیونلی دیلوژن انتخاب میکردم، آپشن دیگه جای دیگه فعلا به ذهنم نمیرسه که مثلا از بین چیا اینا رو انتخاب کردم. و میتونیم بریم سراغ کاتگوری بعدی. ببینید کلا سیمپو یه ذره کلمه‌شو نیستم، خب من اینجوری هم که آقا طرفو به عنوان پارتنر خودم در نظر میگیرم و مثلا خیلی دوستش دارم و فلان و بیسار، ولی حس کردم سیمپ مثلا بامزه تره دیگه. تو یه کاراکتریو من میدونم که مثلا ممکنه بهش نرسم یا اصلا قرار نیست پارتنر من بشه، ولی واسهش سیمپ بازی در میارم. بذارید اونی که اول از همه قرار حذف کنم و بگم او. ببینید او شاید به نظرتون احمقانه بیاد، خب ولی کاش آدم یکی رو مثل اون خانومه تو زندگیش داشته باشه، این حس از نیاز، این حس از دوست داشتن و عشق هویج بذاره تو دلم. این حس از تنهایی، آره واقعا پیشنهادش میکنم، واقعا دوست دارم راجبش صحبت کنم اگه نکرده باشم. به نظر من فیلم خاصی بود، قربونش بشم. ای خدایا دردناک ترین لحظات سینمایی من توی او بود و حتی نشونم نمیده که مثلا اون اتفاق داره میفته، ولی نمیتونستم نگاه کنم، وحشتناک بود. احمقانه شاید به نظر بیاد، ولی اون کسی که فیلمو دید متوجه میشید چی دارم میگم، مثلا چرا این آپشنو گذاشتم اینجا. آره یه مقدار به کرم این که آپشن بامزه‌ای بود گذاشتم، تو فیلم‌ها آپشن دیگه‌ای نبود که بجاش ایو رو بذارم، اگه ایو نبود هیچی نمیذاشتم. اون شیطنت، اون حس نیازی که اصلا اون طرفا بهتون نشون نمیداد، مثلا اون خانومه رو اونقدر بهتون نشون نمیده، اونقدر تو تصویر نیست، تصویر رو همین خرس، مثل اون تعریفی که از بر کردم که مثلا یه جوری اون تروماها رو فشار روانی ها نشون میده که سری جاها کافیه به تو عکس تخم مرغ نشون بده، عکس سوسیس نشون بده، تو اونو فشار روانی میبینی. خب یه سری جاها خره رو نشون میده. چی دارم میگم؟ یه سری جاها خره رو نشون میده، اینجوری بودم که لیترالی میخواستم که به خانومه برسه ذوق کنم و بگم خانم خدایا بیا بغلم. یعنی مثلا ببین سیمپ بازی به عنوان خره، اگه همینطوری من این کارگر جدا باشم از خانومه سیمپ بازی در نمیارم، فقط بغلش میکنم و میگم خوشحالم آدمی مثل تو هست که این خره داستان ما بتونه، میدونی. ولی خب ایو رو راحت حذف میکنم بخاطر اینکه اونقدر گذاشتم که این چیزا رو تعریف کنم، حس کردم میتونم یه جا این فرصت رو به ایو بدم که راجبش صحبت کنم و بهتون پیشنهاد کنم که برید ببینید. میتونه با نمک باشه، مخصوصا اگه مثلا مخاطب منید و میدونید با این قضیه چه بدونم اشک و خر و حیوونا کلا چه جوریم. چقدر یه سری جاها ناراحت کننده بود، اصلا می‌خواستم خون گریه کنم، چیزی که نشون میداد شوک می‌شدم، گفتم نری سوسیس چیا نمیتونم، من قلبم نمیکشه کارگردان، تو رو خدا قربونش بشم من. لیترالی می و این هم باید بگم به خاطر اینکه دست این کومیکا و ادپتیشن ها فقط گوین استیسی این سری از اسپایدرمن ها، مایلز مورالز، اینم راحت تر میتونم حذف کنم، دلیل محسوب خودم دارم، ولی کاراکتریه که او مای گاد حاضرم، واقعا حاضرم واسه سیمپوزی در بیارم.
حس میکنم ارزش خودم تو زندگی حالا با اینکه صفره ولی دارم منفی یکش میکنم. ببین بدم میاد یه سری جا توضیحات مختلفی بدم ولی حس کردم این نیازه. یک سری جاها سیمپ بازی خیلی بده، خب چه بدونم لوس کردن، کلینجی بودن نسبت به آدمی که هیچ حسی نسبت به تو نداره و کلا این کلمه سیمپ من به روش‌های مختلفی باهاش مشکل دارم و باید فکر کنم ببینم چطوری میتونم عوضش کنم. ترجیح میدم بگم من برده اون آدم میخوام باشم تا اینکه میدونی اون یه سری آدما یک سری چیزا که به ذهنم میاد آدم این کلمه حالش به هم میخوره، حتما وزن اون کلمه نیست، ولی از اون طرفم لعنت به یک سری آدما که اینقدر احمقن که من نیاز اینجور چیزا رو توضیح بدم و امیدوارم شما مثلا تا حالا این شکلی فکر نکرده باشین. یعنی الان که حرف من میشه سورپرایز بگید what the fuck چرا کسی اینجوری فکر میکنه. یک مرد برای پارتنر خودش لوس کنه، بهش احترام بذاره، عشق بورزه، بگه که من تو رو هم سطح خودم میدونم یا تو رو بالاتر از خودم میدونم به خاطر اینکه تو به من زندگی بخشیدی، تو به من عشق دادی، تو به من اینو دادی اونو دادی، اصلا چیز بدی نیست. اصلا چیز بدی نیست. مثلا نمیفهمم چه بحثایی که میشه که ولی جولین میشه من یه سری حرفا رو نزنم؟ یعنی مثلا گریه نکن. چرا من یه لحظه سفر رو دیدم و اشک قربونش برم داشت گریه میکرد. ای خدا همون ایلیا فنبویه بیاد تو یه سری حرفا رو جای من بزن، من اونجوری راحت تر من میپذیرم، من لایک میدم اینجا لایک اوکیه. ولم کن دیگه، ولم کن. من واقعا لیاقت همچین زنی رو ندارم تا بیشتر از اینکه ناراحت نشدم بابت اینکه یه کاراکتر فیکشنال رو لیاقتش رو ندارم که پارتنرش باشم. بریم کاتگوری بعدی. کاتگوری بازم اسمش مشخصه، ساب کانتکست، ساب تکست، چیزهای لیر بندی شده ای که همون بار اول متوجه نمیشید چند مفهوم است، میتونه چند تا برداشت متفاوت ازش بشه و میتونه به گند کشیده بشه. مثلا خیلی سریع میگم فایت کلاب از اون چیزاییه که فیلمو که دیدم اینجوری بودم من تو رو خیلی دوست دارم ولی حالم همزمان ازت به هم میخوره، یا حداقل اون چیزی که به وجود آوردی. دبر یک سری جاها میتونه این شکلی باشه و دویلمن چیزی که خیلی راحت‌تر از همه میتونم حذف کنم دبره، اما دویلمن خیلی دست رو مسائلی که میذاره حس کنم بزرگتر اسکیلش نسبت به فایت کلاب، برداشت‌های متفاوتی میشه ازش که آقا پوینتش چیه، یعنی چی فلان بیزار، ولی میشه به اون نتیجه رسید که آقا پوینتش اینه. من اینجا میدم به فایت کلاب. به خاطر چی؟ دوست دارم اگه به هر نحوی فیلم فایت کلاب رو دیدید یک بار دیگه سراغ اون فیلم برید و با اون برداشت هایی که دیدید نگاه نکنید، یک سری کلمات کلیدی رو پیدا کنید و با اون کلمات کلیدی سراغ اثر برید، ببینید چه برداشت متفاوتی میتونید بکنید. اگه هنوزم این کارو نمیتونید بکنید، برید ویدیوهای مختلف اصلا همین که اینقدر بحث هست سر فایت کلاب، اینقدر موجب چیزهای متفاوتی میتونه بشه که بعضا به نظر من زننده است، حال به هم زنه و چیزهای ریزی داره که اصلا مخاطب متوجه نمیشه. یه سری جاها اون طنز دیوید فینچره و مثلا مخاطب یه جور چیز میکنه، یه جور بهش اصلا یه چیز عجیب غریبی میده که یه برداشت رپتوری اصلا بیا و ببین. حس میکنم به این دلیل آپشنمو به فایت کلاب میدم. میام فایت کلاب انقدر الان تو ذهنم سنگینی میکنه و انقدر دیدید اون عکس مغزها هست، مثلا میگه تو مغزم چیه، مثلا یه خرگوش گذاشتن. الان برای من فایت کلاب، الان دقیقاً سر کاتگوری فایت کلاب اینجوریام که چیز دیگه نمیتونم. اون گوشه ذهنم میدونم دویل من سنگینی میکنه یه سری جاها و میدونم بیشتر میتونم بحث کنم که آقا اینجا این یعنی این یعنی این، اینجا میتونه این معنی ها رو داشته باشه، اینجا میتونه به اینا داره اشاره میکنه، ممکنه اینجا چند منظور داشته باشه، منظور یک، منظور دو، منظور دو، تئوری یک، تئوری دو، تئوری سه، فلان بیسار. کاراکتر رو گذاشته توی یه محیط کثافت لجن، تصویر داره برای تو تعریف میکنه که چقدر این فضا دیسگاستینگه و کثافت و تو حالت باید به هم بخوره. اوریج برداشت مرد بگم چی بگم، مخاطب عجب عشق میکنه در اینجا زندگی کنه، چقدر لذت بخشه. دیگر همون میمه است که مردا توی انباری کثافت زندگی میکنن و دارک سوز یک پلی میدن و فکر میکنن که این هیچ مشکلی نداره. اما به ساپورت کاراکتر خب یکی تعریف میکنم. ببینید اوپنهایمر که اصلا رابرت بازیگری فوق العاده داشت و بازیگری اصلا اشد پلات اصلی کل داستان و اون درامای نصفش روی این داشت میرفت جلو و اینجوری بود که دیوانه وار بود، واقعا دیوانه وار بود. سه جا میگفت آقا این نقش اصلیه، اصلا این فکر میکنه برو تینگز هیز the main character literally. دبر از اون طرف فکر کنم ساپورت کاراکتر میشد دیگه. من اینو سرچ کردم نمیدونم منبع به خصوصی ندارم که رول کاراکترها رو از نظر نویسندگی دقیق زده باشه که مثلا
مثلا آقا ساپورت کاراکتر اصلی اینجا اینه، هدف از این بوده، حالا یه سری جا حس دیگه این میده. اینو نمیدونم، مطمئن نیستم، ممکنه توی انتخابم اشتباه کرده باشم. این اپیزود به خصوص سیزن 2 فورکس چنگال ها قشنگ ردمپشن آرک بود. کاملا مسیری که طی میکنه، چون تو دائما اینجوری که بابا عوض شد دیگه، مگه میشه اینقدر یک دنده اینقدر لجباز. و مثلا میگم دقیقاً یه اپیزود قبلش یا بعدش همون اپیزود چیز دیگه فیشز، همون جمله دونت اسکرد نورمالز همون جوری از اون موقع یارو این شکلی مونده تا الان. و تو میبینی که چه جوری ورق برمیگرده، این ورق این آقا باشه، این ورق کارمن باشه، تو میخوای این عوض شه، این بالاخره برمیگرده و حالا اینجوری که آقا نوبت توئه. و میبینی این آدم میگه که بابا جندت بزنن بس دیگه. اصلا خیلی خوب کاراکترها دیولپ میشدن تو بید. چه فرصت کمی به کاراکترها میداد، مثلا یه اپیزود 2 اپیزود 20 دقیقه فرصت میداد که اون کاراکتر عوض شه. مثلا 2 سیزن بازم اون تغییر هنوز خیلی لذت بخش بود، به خاطر اینکه تو میدیدی که اوکی هر کدوم از این آدما چقدر راحت یک چیزی رو میپذیرن و چقدر باعث میشه بیشتر کمک کنن یا نه. باورم نمیشه هر سال دارن مثلا که یه سیزن میدن. من فکر میکردم سیزن 3 1-2 سال دیگه بیاد، 1 ماه دیگه میاد. و حالا جالبش اینه که من چند ماه پیش دیدم که اینطوری بودن که ما رکوردینگو شروع کردیم. من چیزام کی رکورد شروع کردی؟ که ادیت تموم شد. از اون طرف گوین توی اکراس اسپایدر ورس عملا مین کاراکتر بود، یعنی میشه گفت، نمیشه گفت، یعنی کلا نقششو به عنوان یه ساپورت کاراکتر انقدر میدونی خوب بازی میکنه تو اصلا فراموش میکنی که مین کاراکتر مایلزه. خب حس میکنم این تعریف بهتری باشه از کاراکتر گوین. کاراکتر آرک خیلی خوب، احساسی و دوست داشتنی داره، اما آپشن من اینجا چیزی نیست جز گتو. و انقدر که خوب این کاراکتر خودشو پارالل میکنه با گوجو و کلا باورهای شخصی که داره، تأثیری که توی داستان داره و مسیری که تو ازش کلا خیلی کاراکتر دوست داشتنیه به نظر من تو سری جوجوتسو کایسن. و برای ساپورت کاراکتر من گتو رو انتخاب میکنم و بریم سراغ کاتگوری بعدی. اینترنت لعنتتون کنه. ساعت 3 ظهر شد، من 9 صبح بیدارم دیگه، خداییش دیگه زود فهمیدم پاز شانس آوردم، فهمیدم رکورد پاز بود. توی این بست تماتیک دیپ خب کلا من اثرهایی رو در نظر میگیرم که یک جایی موجب میشه شما فکر کنید و مسیر زندگیتون رو شاید حتی عوض کنید. شاید دست رو ایدئولوژی خاصی میذارن، چه بدونم یک جامعه رو نقد میکنن، یک سیستم رو نقد میکنن. و الان مثال دارم میزنم، ما میگیم آقا ویلن ساگا استوئیزم، مثلا چه بدونم ماسکولینیتی یعنی چی، عشق یعنی چی، جنگ یعنی چی، ریلیجن داشتن یعنی چی. نتفلیکس رو بچا دنبال نکنید، حالا اینو از نتفلیکس گذاشتم. مثال میزنم، میگیم تیست آف چری اگزیستانسیالیسم و دویلمن هم مثلا میگیم آقا پاور آف لاو و در عین حال پوچی بی‌نهایت و چه بدونم توی همه چیه که یک تعادلی هست، همه چی نه اونقدر بی ارزشه نه اونقدر با ارزشه، نه نیاز به اون همه درگیری و این چیزا هست، نه اونقدر تنفر و فلان چه بدونم چیزای این شکلی. و کدوم از اینا به نظر من بهتره، میارزه بیشتر واسش وقت گذاشت، میارزه بیشتر درگیر شد باهاش و چیزای این شکلی. اگه بگم هر سه تاش برنده است واقعا میشه چیکار کرد. حساچری به نوع خودش ارزش خودش رو داره و از اون چیزایی که هر کسی تو زندگیش به نظر من باید تجربه کنه. منتها الان شاید یه نفر بگه آقا من از اول عاشق فلسفه بودم، رشتم فلسفه است، اصلا چه بدونم من کامو میخونم، نیازی به این مزخرفات ندارم. شما درست، ما اوریج آدم‌های میانگینی که الان دارن زندگی میکنن توی یک جامعه با ما و خود شما هم احتمالاً مورد نقد قرارشون میدید، تیست آف چری یه چیز حتما ماست واچ، ویلن ساگا ماست واچ. دویلمنو میشه جابجا شد، یعنی مثلا من یه سری جا من میگم ماست واچ ها، ولی مثلا میگم دویلمن سراغ یک سری ادپتیشن های به خصوصی ازش برید من میگم واقعا نه، ولی این یه دونه به خصوصو یا مانگا رو سراغش برید چرا که نه. هم از اون دیگه واقعا نمیتونم حرف بزنم، روز میخوام این آخرش اگه من دارم اتپت زیاد بکنم نمیتونم سری چیز کنم. هم از اون اثرهای کلیدیه، هم اینفلوئنشاله. اما اینکه کدوم انتخاب میکنم واقعا بر حسب چی بگم بهتره، دارم فکر میکنم، بر حسب نیاز بگم، بر حسب جامعه بگم، بر حسب اینکه مردا جنگ طلبن و متوجه یک سری چیزها نمیشن ویلن ساگا رو بگم، برای صرف وجود داشتن و معنای زندگی جدای از هر جنسی هر چیزی تیست آف چری رو بگم. به واسطه دویلمن چقدر ذات انسان آره میتونه کثافت باشه، چه آدمهای مزخرفی رو باهاشون زندگی کنیم، اما در کنار اونها کسایی هستن که میدونی نمیدونم سخت واقعا واسم. حس میکنم
دویلمن رو راحت تر بتونم حذف کنم. بذارید خودمو بگم، من حس میکنم به یه اثری مثل وینلند ساگا بیشتر نیاز داشتم تو زندگیم تا تیست آف چری و دویلمن. من همیشه تو خودم اون مهربونیه رو سعی کردم داشته باشم، نمیگم همیشه میبینم، میدیدم یک زمانی. ارزش زندگی و اگزیستانسیالیسمم که کلا همیشه واسه چیزی بوده که آقا مثلا بلم، ولی از اون طرف درگیری های مختلفی با اون تنفر و جنگ طلبی یا دشمن تراشی به سمت یک نفر یا یک ایدئولوژی یا هر چیزی داشتم که موقعی که من وینلند مثلا مانگاشو تجربه کردم از اون اثرایی بود که نمیتونستم از زندگیم حذفش کنم. ببین مثلا من دیگه خیلی دارم دیگه 0 و 1 نگاه میکنم به قضیه. ببین مثلا میگم من پرفکت دیزو که دیدم، خب متوجه تمام حرفایی که اون کسایی که زده بودن راجع به چیز میشدم، میگفتن آقا من این فیلمو دیدم ولی مثلا منظوری که داره به نسبت اینکه ارزش زندگی و چیزای ریز و چه بدونم چیزای این شکلی، خب مثلا من متوجه این چیزا هستم، تکرارش برای من هیچ اهمیتی نداره، ولی خیلی آدمای دیگه هستن که نیاز دارن به همچین چیزی. یعنی مثلا آره من میفهمم چرا میگن آقا هر کسی اینو باید ببینه و متوجه این مسئله بشه، چیزای ریز و فلان و بیسار. یا مثلا دویلمن اگه فقط خلاصش کنیم به پاور آف لاو، آره واقعا اوکی هم این قضیه، ولی وینلند اگه بگیم اون فیول است، اون مسیر است، اون ارزش چیزها به یه شکل دیگه‌ایه، چطور آدم میتونه یه سری چیزا رو یاد بگیره و ببینه که آقا میدونید همه چی فقط اون چیزی که فکر میکنی نیست، اون چیزی که تصویر ذهنیته یا دشمن و فلان اینا. دارم تلاشم کنم اسپویل نکنم. آره وینلند ساگا رو نمیتونم از زندگیم حذف کنم و نگرش میدارم. بهترین چیزی که احتمالاً کمترین صحبت رو راجع بهش بکنم، این کاتگوری توی ویدیو گیم هم داشتیم، اینجا هم خواهیم داشت. من پلوتو رو همچی اجازه‌ای بهش نمیدم، تا اونجا که میتونم سعی می‌کنم راجع بهش صحبت کنم. لوکیو که به اندازه کافی راجع بهش صحبت کردم، این دو تا راحت حذف میشن. فرست اسلم دانک دوست ندارم اون انرژی منفی رو سمتش بفرستم، یه سری جاها دوستش نداشتم. من اگه تلگرامم دنبال داشته باشید اونجا خیلی چیزای مختلفی میذارم و مثلا میگم منتظرم صحبت میکنم، کلی وایس میذارم، مثلا کلی ویدیو هم اونجا ریخته. اگه دوست داشتید جوین بدید. جدا از اون داشتم روز شماری میکردم واسه این، ولی دیدم اینطوری بودم که خیلی پکت بودی. با این حال ساوند افکت اوکی بود، انیمیشن من باش اوکی بودم، هیجان رو هنوز داشت، ولی حس میکنم اون حسی که تو از مانگا میتونی بگیری به واسطه که مسیرم طولانی تره یا حتی اون انیمه قدیمیه نتونی از این بگیری. من انیمه قدیمیه رو نمیگم دیدم ولی خب انیمه قدیمی هم طولانیه و اونم کلاسیکه و اونم باید ببینم. اتفاقا دانلود دارم، ولی حس میکنم راجع به فرست اسلم دانک هم صحبت کنم، یعنی فرست ایمپرشن که راجبش قرار بدم جدای از فرست ایمپرشن ها اونا رو اونقدر حساب نمیکنم، بیشتر روش دست بزنم و راجع بهش صحبت کنم، راجع به اسلم دانک مثلا کلا چه بدونم نویسندش چیزای مختلف. ولی ای او حس میکنم از اون چیزایی که دوست داشتم ولی کمترین صحبت‌ها راجعش بکنم. چیز عجیبی داره دیگه، نمیدونم بستگی داره. ببین از اون چیزاییه که من یه سری ویدیو تو چنلم هست راجع به یه سری اثرهای مختلفی صحبت کردم و مثلا یادم یه منچ تی وی حاج منوچ خدا بیامرزه اومدش ریویو فیلم پاراسایت منو ببینه. این من خیلی رفت تو مخم، اینجوریام که من اشتباه کردم، این نباید به عنوان ریویو میذاشتم. تجربه مثلا چه بدونم خارج از تجربه از زندگی من به کمک فیلم پاراسایت که دوباره برام زنده شد، یه همچین چیزی بودم. منم ریویو رو باز کردم و من اینطوری بودم که آره منم کرم انگلم، من از کرم انگل بدترم و من خیلی جا حرفای این شکلی زدم که شفاف نیست و شاید یه سری بچه‌ها میدونم به واسطه اینکه با من صحبت کردن میتونن این چیزا رو رمزگشایی کنن. حالا رمزگشایی که همونه دیگه، چون یه سری کلمه‌های کلیدی مثلا من استفاده کردم که شاید خیلی هیچی نفهمن، اون بچه‌ها که منو میشناسن بفهمن که ای وای این فهمیدم چه خبره. ای او هم حس میکنم از اون اثراییه که راجع به فیلم آره اونقدر دردسری نداره، شاید بتونم یه دونه فرست ایمپرشن رو بدم، ولی راجع به اون تجربه‌ام بخوام صحبت کنم خیلی از فیلم خارج میشه و فاصله میگیره و کلا صحبت راجع به حیونا و یک سری چیزا میشه که به کمک فیلم ایو و مثلا چطوری اون فیلم واسم با ارزش قشنگ کرده. شاید این کارو بکنم، شاید این کارو نکنم. حس میکنم میگم ایو اون چیزیه که متاسفانه با اینکه خیلی دوستش داشتم کمترین صحبت راجبش بکنم. وای خدا رو شکر رکورد بود. یه لحظه فکر کردم پاس کردم مثلا حواسم نبود، حوصله تکرار و اینا هم صفر. کاتگوری بازم از اسمش مشخصه، اثر بد یا خوب بودنش کلا کاری ندارم. یک سری جاها که بده، یک سری جاها که خیلی زننده است یا خوبه، یه جوری که انگار از عمد بد بوده یا از غیر عمد مثلا خوب بوده. من همین الان می‌خواستم این فوتیج هزبین هتل رو مثلا پیدا کنم، سرچ کردم چون بیوتی اف هزبین هتل و این حرفا. اولین ویدیویی که آوردینه هزبین هتل ا بیوتیفول مس و واقعا تعریفی بهتر از این نیست. یک
کثافتیه، یک آشغالیه بین بقیه آشغال‌ها که یک کیسه طلایی داره و از توی اون آشغال‌ها دست میزنم و در حالی که داره دستمو زخم میکنه بوی گندش یه تنفری داره، یک کرمی داره که هر از گاهی بخوام بو کنم و حس کنم این بو انگار یه چیز خوبی بوده و یک سری چیزهای ریزی که از شانس من افتاده توی این کیسه آشغاله رو توش بردارم و بگم خوب بود. تعریفم از اثر همینه. چیزهای خوبی مثل خود مثلا کرکتر انجل داستو به نظرم داره که بشه راجبش صحبت کرد و بیشتر روش دست گذاشت و استادی کرد کرکترش رو. یک سری مسائلی که روش دست میذاره به نظرم اوکیه. پوینت اثر انگار غیر عمد ریده توش، ولی از عمد بقیه چیزها مزخرفه، مخصوصا که نویسندگی به شدت مزخرف و بچه یعنی گوساله‌ای داره. خیلی واقعا بشینید دنبال کنید و ببینید چه شکلی بهش مردم جواب میده، چه جوری با بقیه بحث میکنه. بابا اینجوری که بابا تو مثلا تو از اونایی که برای اینکه اون مخاطب رو فشاری کنی زور اومد از حرفی که به اثرت زدن، عقده‌تو خالی میکنی، بیشتر میرینی توی اون ایده خوب یا اثر خوبی که میتونی داشته باشی. یه سری جا به شدت احمقانه است. اصلا پیشنهاد نمیکنم سراغ کامیونیتیش برید. اگه میخواید سراغ اون اثر برید و تجربهش کنید اوکیه. من اثر تریلرش که اومد به سرا نشون دادم، اینجوری بودم که آقا این انیمیشنش واسه من باحال، من دوست دارم بخاطر انیمیشنش ببینم. رفتم دیدم و اصلا یه چیزایی وارد شدم که یه کثافتی بود که فقط میخوام از ذهنم حذفشون کنم. گند زد به تجربه و هر چیزی که بود. یک سری جاها با اینکه دوست دارم بگم آن اینتنشنالی بد بود، نه واقعا از عمد بد بود. یعنی از میدونست که چقدر اصلا مگه میشه آخه، اصلا تا حدی که من هزبین هتل رو میخوام حذف کنم، نمیخوام راجبش اونقدر چیز کنم، بگم اینجوری که بابا ولم کن. راجبش صحبت میکنم، فرست ایمپرشنش میاد، ویدیو مختلفی هم که میدم که آقا این چه کثافتیه. مثلا همین بس کاپل بس شی یا سیمپ بازی در آوردن، یعنی چی که ریپ شیپ برادر اثر رو دیدی و به این فکر کردی که من دوست دارم این کرکتر به این کرکتر تجاوز کنه و این شکلی شیپشون میکنم؟ نمیتونم، من این چیزا رو نمیتونم تحمل کنم. از اون چیزایی که انقدر حدش بالاست کامیونیتی اثر خوب باشه هم برام خراب میکنه، هر چند که بده. هلاوه باز که اصلا آشغال کرینج میرم به هم میریزه. باز قابل تحمل تر بود، هزبین هتل جوکاش قابل تحمل تر بود، ولی کلیت قضیه اوکی بود. میتونستی مثلا چیز کنی، ولی یه سری جاهایی که واقعا هرچی پیشو میگرفتی خسته میشدی. یک سری چیزایی که تعریف اثر نیست یا به کمک خود اثر نیست باعث میشد من اثر رو دنبال کنم، یا مثلا بگم اوکی ببینم روی این چجوری دست میذاره، روی این چجوری دست میذاره، من شما رو به عنوان یه اثر چیز توی اون کالکشن تجربه هم داشته باشم. و اینم بگم ما هزبین هتل شاید 1% گیر راجبش صحبت کردنم اینا. وایس اکتور 2-3 تا وایس اکتور واقعا خوبی داشت و دست خوش، واقعا دست خوش، آفرین. و این آهنگ پویزنم واقعا خوب بود، به نظر من اوکی بود. چیزی بودش که بگی نه بابا یا آهنگ اوکیه، به یاد موندنی، کچی، حالا هر چی که هست و در این حال با اون چیزی که داره یه عمق مثلا چیزی هم داره و کلا اوکی. اینو حس می‌کنم من 2 بار باید جایزه بدم. یعنی یه آن اینتنشنال گود که مثلا باربی باشه که یه سری جاها حس می‌کنم غیر عمد خوب بود، مگر نه هر جای دیگه قرار بود افتضاح و یه چیز بد باشه. پوینت کلیشو در نظر بگیریم، آره پوینت کلی چیز خوبیه، چیز مثبتیه و من اصلا باهاش مخالفتی ندارم. اما انقدر بالا پایین میکنه، انقدر دست رو چیزهای مختلفی میذاره که اصلا انگار نمیدونه میخواد چی کار کنه. بهترین چیزی که من جایزه میدم بهش بلو آی سامورایی، که چون هم میتونه همزمان آن اینتنشنال بد باشه هم آن اینتنشنال گود باشه. حس میکنم مثلا اون یه سه جایی که خوب بوده شانسی بوده، ولی از اون طرفم بیشتر اینجایی که اون جایی که بد بوده از عمد نبوده دیگه، حالا نتونستید در بیارید. اشکالی نداره. این کاتگوریه که یه مقدار فاز منفیه نس بیشتر، دوست ندارم چیز کنم اونقدر رد میشم ازش. مثل اون اسب پشت نباشید که آن اینتنشنالی گود یا بد باشید، فقط اشکه که خوبه. گلدن شکس دانکیز بست اتمسفر وایب. این شکلی نیستش که بگم مثلا وای چه ورد بیلدینگ خفنی داشته. اون لنز اون کارگردان، جوری که نقاشی کرده اون نقاش، اون انیماتور، هر چی که هست و اون فضا رو جوری در آورده که تو حس می‌کنی مثلا میخوای اون تو باشی، میخوای اون تو زندگی کنی، میخوای میدونی غرق شی توی اون قضیه. یه سری چیزهایی که من قرار بود این کاتگوریه رو چند تا کنم، جزئی ترش کنم، مثلا چه بدونم best lens best vision اون سازنده، مثلا چه بدونم چه جوریه
ورد بیلدینگ و اینا هم که نذاشتم، ولی خب این اتمسفر وایب حالا اینو در نظر بگیریم، بین سریالی که دیدم حس کردم لاست حق داره اینجا باشه، ولی در عین حال اولین آپشنی که سری حذفش میکنم. برزرک انیمه 1997 98 حالا یکی از اینا بود، اونو انیمه شو میتونم راحت حذف کنم. میتونم بگم که میدونی مثلا من اون مانگا رو بیشتر هستم، یعنی اون مانگا رو انقدر هستم که تو رو حذف میکنم، نه به خاطر اینکه تو بدی. خب این برزرک که اینجا هست یه اورجینال ادپتیشن بود. ومپایر هانتر دی هم که آمانا هست، توضیحاشو جلوتر دادم، ولی اگه کلا اون آرت استایل آمانا نبود و فقط انیمه 2002 بلاد لاست رو در نظر میگرفتیم، حاضر بودم واقعا انتخابش کنم. 7 سامورایی و لنزی که آکیرا کوروساوا داره، مرسی از نت، جوری که نشون میده. و اگه شما نکنم آکیرا کوروساوا یه دونه فیلم داره دریمز با یه دونه دیگه مدرن بیوتی نمیدونم چی، این دوتا هم من 8 شات از مجموع این دوتا فیلم دیدم، انقدر خوشگلن، انقدر خوبن که و نمیتونم چیزی جز 7 سامورایی انتخاب کنم. عذر میخوام اگه مثلا کم دارم صحبت میکنم راجع اثر یا چیزی ممکن از ذهنم بپره یا اشتباه کنم، اتپته کنم، کلمه‌ها رو درست بیان نکنم، اینا خستم. 6 ساعت 8 ساعت اینا شده پای این ویدیو هم 2-3 ساعتش هم دیروز بودم، جدا از این نورا هم کم کم دارن اذیت میکنم، ولی دیگه آخراشه. کلا 3 تا کاتگوری دیگه مون اگه اشتباه نکنم و تمام میشه و میره. بیست ویلن و بای گریفیس به روش‌های مختلفی با استاندارد و معیارهای مختلفی میتونم بگم کدوم. گریفیس فوق‌العاده است. با عنوان ویلنا گریفیس دید ناتینگ رانگ اینا نداریم به سلامت. من یه ذره بیام اینور، این چون این ویدیو بلاک داره عملاً، مثلا ویدیو کامل تو همه کشورها بلاک میشه، امیدوارم چیز نشم. هر از سفیروس هم که اصلا جای خودش داره، ولی اونقدری که من از فاینال فانتزی 7 تجربه داشتم میشه چیز کرد، میشه گفتش که سفیروس هم میدونه یه دوست خوبی بوده و حق داشته، باید این مسیر رو انتخاب میکرده، کرکتر پیچیده یه کامپلکس فلانه، ولی انتخابمو داشته باشید بهتون میگم چرا. سکونا من میگم خیلی سخت تره که تو یه کرکتری در بیاری این داستانو بشنوی که وای بچگی سختی داشته، وای هیرو بوده، وای ایدئولوژی های مثلا این شکلی داشته اون شکلی داشته، ویلن شده، این حقو میشه بهش داد اون حقو بهش میشه داد، ابسولوت ویلن صد و جذاب درش بیاری، بورینگ نباشه، بخوای دنبالش کنی، بخوای تا یه حدی ازش لذت ببری وقتی تو تصویر میبینیش، جوری که سکونا رو کلا هندل میکنه و جوری که وقتی رو تصویره حالا واسه یکی هیجان میاره به تصویر، واسه یکی ترس میاره از ترس اینکه کدوم کاراکتر الان قرار اذیت شن، نمیدونم اینجوری شن اونجوری شن. من دستم اینجوری میکنم که یوتیوب من تو مانیتورم یه میجر اسپویلر میکنم، در کل صفحه میزنم میجر اسپویلر، تایم استاپ هم میزنم، میتونید اسکیپ کنید، ولی شاید مثلا اونقدر واسهتون سورپرایز نداشته باشه، شاید چیز باشه، نمیدونم. ببینید سکونا تو چپتر 257 اگه اشتباه نکنم معلوم شد این آدم به نظر من این خلاقیت نویسنده است، اگه نگیم نبوغ نویسنده، میاد میگه که سکونا تو این برادر دوقلو داشته، دوقلو بودن اینا، تو شکم مادرش قبل از اینکه به دنیا بیاد توین خودشو میخوره. این اولین چیزی که به تو میرسونه چیه؟ قبل از اینکه به دنیا بیاد یارو ویلن خار مادر بوده و تو اینجوری که به نظر من خیلی خوب داره سکونا رو هندل میکنه، با اینکه یه بالا پایینایی هست. یه دونه میم نمیدونم اگه پیدا کنم خیلی خوب میشه، یه دونه عکس سکونا بعد یه دونه لوپه داره تکرار میشه فعلا توی این چپترهای اخیر. حتی راجع به اون پیچیدگی شخصیتی هم میتونی صحبت کنی به یه شکل دیگه ای. حس میکنم باید به سکونا بدم، با اینکه گریفیس رو بیشتر دوست دارم به عنوان یه ویلن و کلا آی فاک ویف برزرک فاینال فانتزی 7 که فاینال فانتزی 7 ولی خب آره سکونا شاید باورتون نشه ولی من بست وایس اکتینگ رو نمیخواستم بذارم. میگم این ویدیو خیلی واسم سخت بود نامینی‌ها رو درآوردم، به خاطر اینکه مثلا سال تموم شده من تازه دارم این کاتگوری رو میچینم، تازه دارم در میارم که وای دوباره راجع به این اثرا فکر کن، با این کاتگوری با این کاتگوری با این کاتگوری با این کاتگوری 40 تا کاتگوری درآوردم، هر اثر یکی یکی داشتم با این 40 تا کاتگوری مقایسه کردم ببینم کدوما رو جا میدم و به یکی بچه‌ها گفتم به نظر وایس اکتور نباشه اوکیه و اینطوری بود که او لایک این همه چیز گذاشتید وایس اکتور نذاری مگه میشه. کنجیرو سودا که کلا مثلا صداش یه دیگه همه دوست دارن،
یعنی کیه که دوست نداشته باشه و منم دوست دارم. صداش خودش کرکتر داره، یعنی اصلا کرکتر میده به اون کسی که قراره روش سوار شه. از اون طرف صدای جولین، من هر کدوم از اینا رو یه مقدار نگاه کردم ببینم چه خبره، مثلا چه پیشینه‌ای داشتن و چه نقشه‌ای بازی کردن که من مثلا اوکی یعنی من دیده بودم نمیدونستم این وایس اکتورش اینه. دقیقاً اون فاز کیانو ریوز بود که جلوتر تعریف کردم، خودش بود. اینجوری نبود که اون وایس اکتینگ عوض بشه. هرچند کنجیرو هم همینا، اینجوری نگید که الان اوه چرا اینو سر کنجیرو نگفتی الان سر وایس اکتور جولی میگی. یعنی یک سری جا نمیتونه انگار اون کاراکتر سازی رو بکنه، خود صدای کاراکتر داره و میاد سوار اون میشه و خب انقدر دوست داشتنی و خوبه که تو اوکی باهاش. یکی مثل کایجی که فکر کنم دارم اشتباه میگم فامیلی شو، صداش اینجوریه که خیلی دوست داشتنیه. جدای از اون مثلا تو وقتی میبینی رو هر انیمه متفاوتی اینجوری وای این کایجیه مگه میشه، من صداشو حس می‌کردم ولی کایجیه، این کایجی اینم کایجیه. این دو تا وایس اکتورها من خیلی صداشون دوست داشتم، یعنی حاضرم همینجوری بشینم صداشون رو گوش بدم و لذت ببرم اینجا بشه که ولی یه جا من سرتون شیره بالیدم. کاهو ناکامورا، اگه اسمش اشتباه نگیرم بازم امیدوارم، من سری پرونانس چیز میکنم مگر خب نوشتم. تکنیکالی وایس اکتور نیست. توی بیهایند وایس اکتور سایتش نگاه کردم، هیچ نقشی رو جز بل ایشون وایس اکتینگ نکرده. به نظرم اومد بدم به ناکامورا به خاطر اینکه چقدر من صداشو توی بل دوست داشتم، چقدر نوع خوندنش با قلبم، احساساتم، روحم بازی میکنه. من یه تیکشو براتون پخش میکنم، صداشو اوکی میکنم، شما بشنوید فقط. 夜に道一人で歩いても新しいページが光っても生きているだけで君が好きさ من خواندن گرفت اصلا کلا یه لحظه داشت بغضم میگرفت. خیلی نوع خوندنش دوست دارم، خیلی صداشو دوست دارم، نمیدونم خیلی حس خوبیه دوست دارم خیلی بیش. اصلا کامنت واسش گذاشتم گفتم خیلی من صداتون رو دوست دارم، امیدوارم که بتونم صداتون یا خوندنتون رو تو انیمه های بیشتری مثلا بشنوم. مثلا چشام چیز شد و دستوراتم میرفتم میشستم، یعنی مثلا همین آرتیست رو میتونم تصور کنم که یه سری میشنون نه این جایی که نفسش انگار میگیره، این جایی که چه بدونم بالا پایین میکنه، تون صداشو حنجرهشو چیز میکنه، من تک تک اونا رو هم دوست دارم. یه حس عجیبی توش داره که حتی اگه اشتباه باشه هم من میگم آقا اینو درست نکن، اینو نباید، تو این امضای تو، این امضا کارته، تا رو همین اتفاقا سوار شو و خوب درش بیار. حس نمی کنم بخوام یه ویدیو مجزا بدم از این تحلیل موسیقی ها و راجع به ناکامورا صحبت کنم، ولی اینجا که فرصتشو دارم این کارو میکنم و میگم چقدر من این موزیکاشو دوست دارم. یه کلیپ میذارم نگاه کنید. این چیز با مزه‌ای نوشته بود منی که فرانسوی بلد نیستم تمام احساسات یارو متوجه شدم و حس کردم، باشه قابل لمس حس می‌کردم اصلا دارم متوجه میشم چی داره میگه، ترجمه شده بود انگار برام به واسطه شکلی که داشت میگفت. من ژاپنی اونقدر نمیفهمم، یه سری چیزای کلیدی دیگه انیمه انقدر دیدم متوجه میشم و آهنگاشو گوش میدم، حس درستی داره، انقدر هر چیزی که به ذهنم میرسه رو اون لحظه اونجا میتونم بذارم و با اون حس گوش بدم، اشک بریزم، بخندم، هیجانیشم و واقعا کاش صدای ناکامورا رو من بیشتر بشنوم. چقدر توی بل دوست داشتم، چقدر موزیکش رو اونجا دوست داشتم و اون فاز هیئتی توری، حالا اون فاز همخونی هم که میگیره تو آهنگاش و تو باش همخونی میکنی و اون لرز صدا رو تو خودت هم حس میکنی، انگار نمیخوای بخونی ولی از ته دلت یه چیزی داره میزنه بیرون، اینجا که خیلی خوشحالم من بلو امسال دیدم که حداقل بتونم با ناکامورا آشناشم. به همین بهونه هستن، بقیه چیزایی که بابتش بغض کردم، زجه زدم، گریه کردم، بهش اهمیت میدم و چقدر دوست داشتنی بود، یه سری چیزا واسم توی بل به جهنم. و میریم سراغ کاتگوری آخر. لیتس گو. گلدن اشک. یعنی به کی میخوام بدم مشخصه احتمالاً، ولی خب
بین وینلند ساگا و رشامون. ببینید چجوری این اثر رو انتخاب کردم، اینو سریع بگم. من اینطوری بودم اوکی پارسا همه این کاتگوری رو هر جوری در آوردی هیچ اهمیتی نداره، بیا هر چی تو 2023 تجربه کردی نگاه کن. فکر کنم سر ویدیو گیم این کارو نکردم، فکر کنم. ببین کدوما رو حاضر نیستی به هیچ وجه از زندگی حذف کنی و این دو تجربه است به همین راحتی و جفتشون پس برای من برندن و انتخابم بین اینا چیه به عنوان یه پکیج و وقت بیشتری که میگذرونم با اون اثر و قرار ادامه دار باشه، هنوز بازم پیک داره توی مانگا تا اونجا که میدونم، من وینلند ساگا رو انتخاب میکنم. آره چرا که نه، حقشه و خیلی دوستش داشتم. بنز کافی راجبش صحبت کردم چون تو کاتگوری مختلف بوده. امیدوارم که شما هم از این ویدیو لذت برده باشید. اونقدر صحبتی راجب اینا ندارم چون راجب جفتشون صحبت کردم. فرست ایمپرشن راجب جفتشون میدم، ویدیو مختلفم راجب بهشون میدم. من حقیقتا یکم خستم، عذر میخوام. امیدوارم که این انرژی منفی، انرژی چه بدونم این خستگی رو به شما نرسونده باشم، شما فقط لذت برده باشید. 3 ساعت 5 و از اونجا که من قرار داشتم بعد برم ببینم با بچه‌ها میتونم یه ویدیو دیگه رکورد کنم یا نه، اونم از تجربه ما تو 2023. اون خیلی کوتاهه، خیلی جمع و جور. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید. اگه تا اینجا این وقت رو گذاشتید دیگه به خاطر زحمت خودت هم که شده داداش یه یا علی بزن، یعنی یه کامنتی بذار دیگه چون داداش. این واقعا به عنوان ساپورتینگ اکتور واقعا خوب بود، یعنی بوس بهت که انقدر خفنی و من واقعا باحال حال کردم. بوس به تو، بوس My bros. مرسی که من همراهی کردید. این ویدیو سالی یه بار اتفاق میفته ولی من با بعضی از این اثرها سالها زندگی میکنم. این سالی یک بار، این وقتی که با من میگذرونید امیدوارم یه آتیشی هست تو جون آدم، اون آتیش امیدوارم روشن شده باشه و دلتون بخواد که اصلا نه با من، با رفیقاتون، با هر کسی بگید ایول. من دوست دارم راجع به این اثر صحبت کنم و یک رفیق حرومزاده، رفیق نیست اون آدم، یک کسی اونجا نباشه که بگه who ask چی اهمیت میده و کسی رو داشته باشید که با ذوق و علاقه به حرفتون گوش بده و امیدوارم اثرای خوبی رو تجربه کنید، بیشتر از اثر رو بفهمید، بیشتر دوست داشته باشید یاد بگیرید چیزای مختلف و برید سراغشون این حرفا. و دمتون گرم که این مسیر 2023 رو با من دنبال کردید، همه جوره ساپورت کردید و چه بدونم با من وقت گذروندید. بچه‌ها دیسکورد و این چیزا، بچه‌ها یوتیوب هم به نوع خودشون لطفا داشتن کامنتایی که میذاشید اینا و همین. من واقعا دارم پاره میشم، موندم چجوری باید ویدیو بعدی رو رپورت کنم. شب و روزگار خوش. Do you want a sword, Thorfinn?